بینندگان عزیز، با سلام به شما و با این امید که اوقات خوبی رو پشت سر گذاشته باشید، اوقاتی بهتر در انتظارتون باشه. امروز هفتم اسفند ماه 1401 هست، برابر با 26 فوریه 2023، ساعت 12:01 شد الان به وقت نیویورک شرق آمریکا و 9 صبح هست به وقت غرب آمریکا. این برنامه از یوتیوب به صورت لایو پخش میشه، از فیسبوک صفحه خودم، از فیسبوک صفحه مردم تیوی، از اینستاگرام لینکشو گذاشتم، نمیدونم چجوری لایو پخش کنم. اگه دوستان لطف کنن، این اونایی که بیشتر اونجا کار میکنن، اینو به اصطلاح بفرسن، ارسال کنن، ممنون میشم. حتی اگه من نمیشناسم اون دوستان، هفته قبل به دلیل اینکه من یه کمی شکایت کردم، گفتم بابا دیگه کمترین کاری که میتونیم بکنید اینه که ویدیو رو که تماشا میکنید لایک کنید که بیشتر دیده بشه. اگر سابسکرایب نیستید سابسکرایب کنید که وقتی برنامه داریم به شما خبر بده که سوربی هنوز زنده است و آمده یه برنامه بذاره و یک کاری انجام بدید، نشینید تا اون روز آخر. الان هم که میبینید تو ایران اون اتفاقا به اصطلاح ساکت شد، فکر کنم مردم فعلا به فکر خرید دلار هستن و خرید سال جدید 1402. و یه ویدیوی دیدم از یه آقایی به نام چی بود اسم ایشون، خلاصه خیلی جالب بود، توضیح داد که چگونه یه حکومتی به اصطلاح سقوط میکنه. حکومت مقدس مصدق رو مثال زد، حکومت شاه رو مثال زد و حکومت آخوندها رو، و گفت هر سه اینها اون به اصطلاح اشکال اقتصادی هست که اینا فرو میریزن. و الان میبینید که دلار 57,000 تومان واقعا یک ضربه بزرگی هست به آخوندها. حالا ببینیم اینا تا کی این رو میتونن تحمل کنن و چگونه میتونن از این ماجرا خودشون رو خلاص کنن و نجات بدن. و اما اجازه بدین من همین اول از یک فروشگاهی به نام ایوب تشکر کنم در کالیفرنیا، در کانادا، ayoobs.ca. اینجا به شما نشون میدم که یک به اصطلاح خریدی من از اینا کردم و تجربه خوبی دارم. دوستان اگر یه جایی خرید میکنید تجربه خوبی دارید، مثلا کوچکترین کاری که شما میتونید برای اونها انجام بدید اینه که ازشون اینجوری تشکر کنید، همین کاری که من الان میکنم. بذارید من این تاریخ و اینا رو یه چند ثانیه خاموش کنم، بریم و قدردانی کنیم از فروشگاه ایوب. ما یه دوستی هم داشتیم تو توی آلمان به نام ایوب، خیلی آدم باحالی بود و خیلی آدم شوخی بود. چند مدت پیش، 3 سال پیش 4 سال پیش که رفتم آلمان قبل از کرونا، احوالش رو پرسیدم. دوستان گفتن متاسفانه شرایط خوبی نداره از لحاظ مالی و اینها. دوستان اگر شما هم یه جایی هستید که به اصطلاح ما شیرازی‌ها به تخمه میگیم تخمک، تخمه کدو و نمیدونم آفتاب گردون و این چیزایی که دوست دارید، مخصوصا آقایون بهشون پیشنهاد میکنن که تخمه کدو نوش جان کنن، روزی 50 گرم، میگن برای پروستات خوبه. حالا ما نمیدونیم برای پروستاتشون خوبه یا برای خودشون خوبه. در صورت این ایوب این کار را انجام میده برای شما با خشکبارهایی که در کانادا. میدونید رابطه کانادا با ایران از لحاظ وارد کردن و اینها هنوز مثل آمریکا نیست و از اونجا برای شما به آمریکا یا جاهای دیگه میفرستن. برای من خیلی جالب بود که نوشته بود اگر 100 دلار خرید کنید، مثل که توی کانادا اگر 80 دلار خرید کنید براتون مجانی ارسال میکنه، توی آمریکا گفته بود اگه 100 دلار. ما هم حساب کردیم نمیدونم 4 تا تخمه بگیر و 2 تا چیه گردو بگیر و فلان و اینها، شد 100 دلار و مجانی برامون پست کردن. حدود 30-40 دلار فقط پول پستش میشه. خیلی هم به موقع اومد و تراکینگ نمبر هم گذاشته بودن و میتونستی دنبال کنی که الان کجاست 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 و رسید. و جالبتر از همه این بود که وقتی من زدم دیدم این 100 دلار کاناداییه
که به پول ما شد 75 دلار آمریکایی. در صورت تشکر میکنم مخصوصا از خانومی که اونجا جواب تلفن و به اصطلاح جواب ایمیل منو داد به نام کارولینا یا همین کارولینایی که ما میگیم توی آمریکا هم دو تا استیت دارن. این هم برای ایوب. شما هم اگر بیزینسی دارید میتونید توی تلویزیون مردم به اصطلاح اون رو آگهی بدید، حالا یا توی برنامه ها اینجوری براتون میذاریم یا روی فیسبوکمون برای حدود 20,000 نفر میتونیم بفرستیم و الی آخر از اونا هم خواهش کنیم که برای دیگران بفرستن. بله، من این رو اون قسمت اسمش رو بزرگ کردم که شما ببینید ایوبز درای فروت اند نات، این همون خشکباری که تو ایران میگفتیم، آجیل فروشی خشکبار و اینها. خب دوستان هم یکی یکی اندک اندک از راه میرسن، ازشون ممنونم. همین اول برنامه هم ازشون میخوام که این لینک رو با دیگران به اصطلاح سهیم بشن، به اشتراک بذارن و ازشون میخوام که یه لایک هم بذارن. حالا اگه برنامه های ما رو دوست دارین، حتی اگر دوست ندارید بنویسید دیسلایک که ما بفهمیم بابا خیلی ها ما رو دوست ندارن، بریم دنبال کار و زندگیمون. و اما آقای شاهین غلامرضایی عزیزم خیلی فعال شده با اینستاگرام، میبینم چپ و راست ویدیو میذاره، الان یه پیامی گذاشته، نمیدونم این پیامت برای به اصطلاح پخش در برنامه هست یا نه، ای کاش بنویسی تا من بدونم پخش کنم یا نه. و اما اوکی، خب خیلی هم خوب. آقای سعید کابوسی همیشه مثل همیشه هر جا میره به اصطلاح اونم از من بدتره، نق میزنه و انتقاد میکنه و هیچ کاری در جهت این که کمک کنه به جامعه ما انجام نمیده و یه جورایی طلبکاره. بعضی وقتا من میگم اینهایی که نق میزنن آدمای خوبی هستن، ولی یه جورایی ما دیگه از حد بدرش میکنیم. من برای شما امروز خیلی چیزا گذاشتم، قرار بود با خانم نسترن زنوسی یک مصاحبه‌ای داشته باشیم در رابطه با Child Foundation یا بنیاد کودک و سوء استفاده‌هایی که کردن بنیاد کودک و پرونده‌ای که درست شده و ماجرای FBI، درگیری FBI و اینها. و خانم زنوسی متاسفانه وقتی با من صحبت میکنن یا تماس میگیرن یه شعری هست، داستان هدهد، میگه ای بسا یه لور و یه ترک و اینها با هم صحبت میکنن همدیگر رو میفهمن، وی بسا دو تا همزبان همدیگر رو نمیفهمن. وقتی صحبت میکنم میگه شما میتونی بری تو تلگرام، از تکس میرم تلگرام میبینم، میام میگم بله دیدم اینجوریه، حالا فردا با هم مصاحبه کنیم. امروز صبح برای من نوشتن حالا شما میتونی بری تو واتساپ، میگم بله، رفتم تو واتساپ میبینم دو تا پیغام گذاشتن که شما برو تحقیق کن این چیزا رو، بعد هفته دیگه یا دو هفته دیگه با هم صحبت میکنیم. بذارید من یه چیزی رو به دوستان بگم، امیدوارم مخصوصا خانم دکتر نسترن زنوسی متوجه بشن. توی کار رادیو تلویزیون ما چندین نوع برنامه گذار داریم، مجری داریم، گزارشگر داریم، گزارشگری داریم که میره تجسس میکنه، تحقیق میکنه، به اسم میگن اینوستیگیتور، نمیدونم ژورنالیست، اینها انواع مختلف داریم. متاسفانه ما ایرانی ها همه اینا رو قاطی کردیم، بعد به طرف میگیم آقا اگه میشه راجب اینم صحبت کن، اگه میشه راجب اونم صحبت کن. شما یه فیلمایی رو نگاه میکنید ببینید 10 دقیقه برای شما برنامه گذاشتن، ولی 2 سال یک کرو یعنی 10-12 نفر دوربین و ماشین و هواپیما و هتل و اینور و اونور و حقوق رفتن روش کار کردن، تحقیق کردن، تجسس کردن، آمدن نتیجه تحقیقشون رو به شما نشون میدن. حالا اینجوری نیست که آقا این فیلم رو نشون بده بعدم تازه برو تحقیق کن بعدم تازه جوابگو باش. برای یه نفر راجع به شاه بود، گفت آقا شما میگی شاه دیپلم نداره، شاه انگلیسی به این خوبی؟ گفتم من نوشتم شاه انگلیسی صحبت نمیکرد؟ گفت نه. گفتم خب برو دیپلمشو پیدا کن. حالا هم شرط میبندم هر کدومتون تونستین پیدا کنید که شاه دیپلم داره، لیسانس و فوق لیسانس پیشکشش، هر کدومتون تونستید ثابت کنید که شاه وقتی رفته سوئیس درس خونده دیپلم گرفته،
عکس دیپلمش، سالی که فارغ التحصیل شده، فارغ التحصیل کلمه غلطیه، سالی که دیپلم گرفته از اون مدرسه، نمیدونم لارازو چی هرچی، بفرستید، بنده $100 به شما جایزه میدم. ولی وجدان داشته باشید، اگر رفتید دیدید سوربی درست میگه و شما اشتباه میکنید، شما $50 به تلویزیون مردم به اصطلاح حمایت کن و ارسال کن. تلویزیون مردم هم کمک کردن و حمایت کردن هیچ کاری نداره. من این عکس رو اگه بتونم برای شما میذارم رو صفحه که نشون داده بشه، اگه خواستید گویا هنوز امتحانش نکردم، میتونید با تلفن این عکس رو بگیرید. اینجا میارم میذارم اینجا، نمیدونم حالا یکم صفحه 5 شد چون این مربع بود، پلیر 2. حالا امتحان کنید، حالا از همه اینا گذر، آره درست شد، اینجا که نشون میده درستشون میده. شما ببینید حالا امتحان کنید این تلفنتون رو، وقتی این میاد 10 ثانیه هم وقت دارید، بیارید نزدیکش و شما رو قراره که وصل کنه به پیپل و شما رو قراره وصل کنه به صفحه پیپل مردم تیوی. اونجا میتونید بنویسید من $1 میخوام پرداخت کنم، $2، $100، $1000، نمیدونم ماکسیمومش چقدره. من یکم چای بنوشم، به قول دوستان جرعه شام چای بنوشم. دوستان عزیز، من روی فیسبوک لینک رو گذاشتم ولی الان نمیتونم نگاه کنم، حالا شاید یه سرکی هم بکشیم که کسی چیزی نوشته اینجا یا نه، چون امروز از روی فیسبوک میخواستم پخش کنم و لینکش رو روی یوتیوب و اینا بذارم، رفتم دیدم اصلا سیستم فیسبوک عوض شده، چون من یه ماهی هم روی فیسبوک نبودم، اینا هم هر روز عوض میکنن، فکر میکنن ما هممون ساعت به ساعت میایم و چیزهای جدید یاد میگیریم. در صورت روی فیسبوک هست، روی متا هست، چون ما صفحه پیج داریم، بیزینس داریم، متا هم جزوش میشه، نمیدونم متا بیزینس، خلاصه 4-5 جا شقمون کردن. مثلا این آقای شاهین برای من پیغام که میفرسه، مینسه پیام داری، میرم اونجا، الان به شما عکساش نشون میدم، مینسه این مسیج قابل دیدن اینجا نیست، اینستاگرام 1، بذارید ببینم میتونم اینجا بیارمش، اینستاگرام 1، بله نگاه کنید پلیر 3، خیلی بابا زبل شدم، زود میتونم این کار انجام بدم. یک کمی نوشته ها رو بد میکنه، نوشته disappearing message، میگه این پیام ناپدید میشه. خب اگه ناپدید میشه چرا برای ما میاری، چرا میفرسیش، بعد یه پیامی بفرسین که ناپدید نشه. حالا از اون مهمتر، نه اونجا خوب پیدا نمیشه، بذارید همین صفحه خودم نشون بدم بهتون عکسش رو. اینجا کامرای 2 میایم میگیم که select area، از این برای شما عکس میگیرم، این نوشته دیگه همون جوری که نوشته هست پیدا میشه. کامرای 2 ببینید، یکیش نوشته use the Instagram app to see this type of message. خب آقا اگه باید اینستاگرام استفاده کنم، شما چرا روی متا به من نشونش میدی؟ بذار برم اونجا ببینمش. یا اگر برای من میفرسی یه لینک بذار که وقتی من رو این لینک کلیک میکنم منو ببره اونجا. واقعا گرفتار این چیزا شدیم، چگونه حالا ما نجات پیدا کنیم نمیدونم. شنیدم تو آمریکا میخوان یه قانونی بذارن که اینایی که چند تا صفحه رو هی خریدن، بگتشون ببین ما میدونیم همه این صفحه ها مال توه، پس تو هم دیگه نمیتونی با ما بازی کنی، تو باید یه جا باشی. البته اونم میگه خب مثل مغازه هایی که 10 تا شعبه دارن، 10 تا شعبه شون بازه، من مالیات میدم، من پول میدم، اجاره میدم، باید باشه. نمیدونم چه خواهد شد. اینم یکی دیگرش، نگاه کنید ببینید چی نوشته. نوشته unsupported message، حالا این یکم درازتره، باید درازش کنه دوباره. view this message on instagram app، خب اگر مال اینستاگرامه دوباره جونت بالا بیاد، چرا اینجا نشون میدی؟ در صورت حالا من یه مدتی که اول نمیفهمیدم کجا به کجاست، بعد حالا یاد گرفتم وقتی میاد میرم اینجا و اونجا درستش میکنم. آقای سوربی سلام، به حضرت عباس من لایک کردم، دست درد نکنه، با وجودی که میدونم شما یه جایی هستی همشهری عزیز که به اصطلاح ممکنه امکاناتت محدود باشه، ولی دوستی و محبتت
بی پایانه. من از این بابت از شما ممنونم، تشکر میکنم. حتی چند مدت پیش یه برنامه که گذاشتم برای شما فرستادم، نوشتم، میدونم یه بار گفتی دخترت بهت گفته بابا بیا این آقای مثل تو حرف میزنه، و فرستادم گفتم خب حالا که برنامه نداریم و اینها، شما اینو با دخترت، یادم روزای یه شنبه با دخترات به اصطلاح هستی و فامیلی تایم داری، امیدوارم همیشه شما سالم و سلامت باشی و اونها هم زیر سایه شما در رفاه و آسایش باشن. خیلی ممنون که با ما هستید. به غیر از این که لایک میکنید، به دوستانم شیر کنید. گاهی وقتا هم اصلا بنویسید مردم بیان ببینین این الاغ چی میگه، بیان ببینین این مردی که چی میگه، اینجوری دیگه نمیتونن به شما بپرن. یا اینکه واقعا اگر شجاعت و شهامت دارید بگید که من با بیشتر صحبتای این موافقم، نظر شما چیه. و اما درباره این که من مثل شما صحبت میکنم، نه تنها مثل شما که شیرازی هستی صحبت میکنم، خیلی از دوستان دیگه مال این ور اون ور مال تهران میگن آقا شما مثل خودمون هستی. من یه برنامه رو دیروز دیدم، این بانویی که لطف کرد و این کامرای جدید برای ما خریده، اینو فرستاده بود آقای پرویز دستمالچی و یه آقای به نام، اگه اشتباه نکنم، دکتر جمشید اسدی. این دکتر جمشید اسدی رو من سالهاست تو تلویزیون ها میبینم و نوشته هاش رو میخونم و اینا. من نمیدونم چه بلای آخونده سر ما آوردن، حالا به جای سلام میگیم درود، به جای خداحافظی میگیم بدرود، گیج میشیم میگیم سلامشو برسون، برمیگردیم. این آقا صحبت که میکنه میگه ما امروز برنامه رو که آغازیدیم، و من برای این دوست خانمی که لطف کرد و فرستادم گفتم من نمیدونم چرا اینا اینجوری حرف میزنن. و بیدم اتفاقا یکی دیگه هم زیرش همینو نوشته، بذارید من پیداش کنم اتفاقا با نام آغازیدیم چیش کردم. اصلا ما کلمه به نام آغازیدم نمیدونم داریم نداریم. آقای به نام حسن رهبری، این رهبرها تو شیراز هم یادتونه گاراژ رهبر و اینا داشتن، یه فامیل بزرگی بودن مثل اون رهایی و اینها، یاد آقای رضا رهایی دوست خوبمون گرامی و بچه های داداشم که هنوز لطف دارن و گاهی وقتی با من در تماس هستن تشکر میکنم. ببینید دوستان، اولی که آمدید نگاه کردید دو نفر سه نفر، الان میبینید مثلا روی یوتیوب 12 نفر. این همون مال لایکی که شما میزنید. دیدم برنامه قبل 35 تا لایک. آقا خانومه میاد اصلا ابرو چسبانده رو پیشونیش، از این ابروهای چسبی نخنخ ور میداره میذاره رو ابروش و فلان، بعد به دیگران هم میگه. میبینم مثلا 60,000 تا لایک گرفته. خب ما داریم به کجا میریم؟ یا یه خانم دیگه میاد حرف میزنه همش فوش میده. این خانوما هم خیلی حالا شجاعتشون و آزادیشون به این رسیده که فوش بدن، از ما عقب نباشن، از بیتربیتی و از احمق بودن میخوان از مردا عقب نباشن، با سرعت زیادی دارن میرن. من نگرانم که نتونن ترمز کنن. در صورت ببینید آقای رهبری 17 ساعت قبل اون موقعی که عکس گرفتم نوشته دوستان گرامی درود بر شما و تشکر از برنامه مفید شما، ولی یک سوال، چرا میگویید آغازیدیم؟ می آغازیم و بیا آغازنده، مگر آغاز کردیم آغاز کنن و آغاز می کنیم عیبی دارد که مردم استفاده می کنن؟ نه هیچ عیبی نداره. ما سوراخ دعا رو اشتباه برداشت گرفتیم عزیز من، و اتفاقا آقای فضائل عزیزان هفته قبل همون ساعتی که من برنامه داشتم ایشونم برنامه داشت و بعد نوشت چه تصادفی هر دومون یه زمان برنامه گذاشتیم. گفتم خب خوبه، وقت من انتظار داشتم تو بیننده من باشی، منم تو هم انتظار داشتی من بینم. دوستان به یه زمانی میرسه این سوشال مدیا که هر کسی برنامه اجرا میکنه خودش هم لذت میبره و خودش هم فکر میکنه درست گفته. دیگه ما اون تحمل بیان با یکی بحث و گفت و شنود داشته باشیم و اینها رو نداریم. و اولا فکر میکردیم چقدر آزاد شدیم، چرا فقط سربی صحبت کنه، چرا فقط فلان خانومی که مجری هست صحبت کنه، منم میتونم صحبت کنم. ولی ببینید منم میتونم صحبت کنم، منم میتونم صحبت کنم، مثل اینی که همه ماشین داشته باشن، همه بیان تو خیابون، اون راننده تاکسی هم میاد تو خیابون. خب وقتی همه با ماشینشون میاد، راننده تاکسی دیگه مسافر گیرش نمیاد، ولی هم راننده تاکسی و هم دیگران همه کمک کردن ترافیک بد بشه. یعنی خیابونی که میتونستیم ازش استفاده کنیم دیگه الان قابل استفاده نیست. اون خیابونی که من ازش استفاده میکردم، خیابون دو طرفه ارتباط من با شما و خیابان
به اصطلاح دو طرفه ارتباط شما با من بود. الان شما اومدی ماشین تو پارک کردی، اون اومده ماشین تو پارک کرده، اون اومده ماشین پارک کرده، یه دو تام که ماشین قرازه و خراب رابندون شده، هممون تو ماشینیم ولی نمیدونیم کجا میخوایم بریم یا میتونیم بریم یا نه. خب من این پلیر تو رو آف کنم. گفت رینگو رفت کافه، دید چراغا همه آفه. شعر آقای ضیا که فکر میکنم که چقدر در فرهنگ ایران اینا مؤثر بودن، یا اون آهنگ شپشا نمیدونم من جیبش بود، به خیالش پیلکش بود فلان، اینا وقتی هم میشینن صحبت میکنن اصلا طلبکارن. یا مثلا آقای بهروز وثوقی یا برادرش چنگیز وثوقی، اینا دست تصادف، دست اینکه توی ایرانی دنیا اومدن که اون موقع همه نداشتن دسترسی. طرف میرفت یه فیلمی از خارج میدید، میومد کپی همون رو درست میکرد. اونایی که فیلمای ایرانی رو میدیدن نمیدیدن که بابا این حتی موزیکش هم رفته از اون زده. به هنرپیشه هم دوستی، آشنایی، رابطه‌ای، چیزی پیدا میکردن. مثل اینجا نبود بگیم ما یه دختر بچه 9 ساله میخوایم، 10,000 نفر میان آدیشن میذارن. اینو با آقای نادر رفیعی گفتم، بهش برخورد، گفتم من دارم حقیقتو میگم، تو میخوای حالا هی افتخار کن که بابات چون کارگردان بوده شما هم تو 4 تا فیلم داغون شرکت کردین یا نه. بگذاریم. خب سلام و عرض ادب، ممنون و متشکرم. شما هم لطف کنید به دیگران برنامه من رو معرفی کنید. و اما این ایوب، فروشگاه ایوب درایت فروت رو یا خوشبار ایوب رو امتحان کنید. من هیچ پولی بابت آگهی یا پروموت کردن این یا پلاک کردنش نگرفتم، ولی اگر آگهی بدن خیلی خوشحال میشم، تشکر میکنم، ازشون ممنون میشم و روی جاهای مختلف که بتونم پخش میکنم. امروز بهتون گفتم که 7 اسفند ماه 1401، یه 20 چند روزی بیشتر به عید نمونده. امیدوارم که با فرارسیدن بهار ماها هم فقط خونه تکونی نکنیم، به اصطلاح مغزمون رو هم، نمیخوام بگم خونه تکونی، دیده بودی وقتی میخواستی بری کله پاچه بخری یا آبگوشت کله، میگفتیم تو شیراز این کله فروش میومد آب میکرد توی این سوراخهای چشم و گوش نمیدونم این بیچاره بره و اینجوری تکونش میداد تا مغزش نمیدونم از بینیش بیاد بیرون، از کجاش بیاد بیرون، یا اینکه کلا میشکوندنش. شما هم یه خونه تکونی مغزی یا یک مغز تکونی احتیاج داریم. و اما بریم ببینیم چی نوشته. میگه به نظر شما خانما مثل چی میمونن؟ خب توضیحات زیادی هست، جوکای زیادی هست، حقیقتای زیادی هست. حتی یه نماز جمعه، یکی از اینایی که امام جمعه در نماز جمعه احمقانه گفته بود که نمیدونم خانمای بیهجاب مثل اتوبوس هستن، همه سوارشون میشن، پیاده میشن، یه از مزخرفات. ولی کلن را شوخی میکنیم، میگیم که میدونید خیلی ویدیوهای کوتاه میسازن توی مخصوصا تیک تاک و توی اینستاگرام، و اینا هم به خاطر این حالا دارن مدت زیاد میکنن. آقا اون موقعی تو خوب بودی که تیک تاک 10 ثانیه بود، حالا میخواد بکنه مثلا 10 دقیقه. بعد اون موقعی تو خوب بودی که یوتیوب هم اومد شورت ویدیو درست کرد مثل تو بشه. ضمناً من شنیدم یوتیوب میتونه پادکست بذاره، ولی وقتی رفتم لینکش نبود. این آقایی که گفته بود و صحبت کرد از کجا بود من نمیدونم. anyway من به پادکست احتیاج ندارم، من 20 چند ساله دارم برنامه تلویزیونی اینترنتی اجرا میکنم. اولین تلویزیون اینترنتی ایرانی ها منه، مردم تیویه. هر کی میگه نیست بیاد، اینا مثل دیپلم شاه اگه میخواین شرط بندی کنین، ما اهل شرط بندی هست. به نظر شما زن مثل چی میمونه؟ یه ویدیویی دیدم آقای گفت که زن مثل ماشین پراید میمونه، همه میرن از قبل پول میدن، این مهریه و فلان اینها، تو نوبت وای میسن، خواستگاری و نامزدی و نمیدونم عقد و ازدواج، ولی وقتی میگیرن هیچ که ازش راضی نیست. اینم جوکی بود که اونجا من دیدم. جوکا رو دوستان خیلی جدی نگیرید. اگر خندیدید خوشتون اومد، خب لذت بردین، خندیدن خوبه. اگه بدتون اومد ولش کنید، فراموشش کنید، سر جوک نمیخواد حالا منطقی بشین و با این اون صحبت کنید. خب و اما یه ویدیوی دیگه دیدم که یه مردی یه ماشین 1,000,000 دلاری رو زمین و کند و دفنش کرد، و همه گفتن این دیوونه است، خب این ماشین رو میتونستی بفروشی
پولشو کمک کنی به بینوایان، فقرا. و اون گفت نه، من میخواستم با این کار توجه همه رو جلب کنم، من و شمایی که میمیریم و بدنمون رو دفن میکنیم، مثل اینه که این ماشین 1,000,000 دلاری رو من دفن کردم و نمیذارم دیگه کسی ازش استفاده کنه. منظورش این بود که بدنتون، میگن عضو اعضای هم چیزی، اینو هدیه کنید به دیگران. من خودم یه دفعه سالها پیش این کار انجام داده بودم، روی دی ام وی وقتی گواهینامه میگیری میزدی که بعد تو فکر فرو رفتم، نمیدونستم حقیقت چیه. ما بعد از این مردن زندگی هست نیست؟ دیدی همش میگه بابا مرد، نگاهی بالا میکنه، من نمیدونم بابا این رو سر ما نیفته پایین، این جهنم باهش چجوریه، بهش اون بالا از جهنم این پایینه. بعد مثلا وقتی آتش فشان میشه این خاکسترا و آتش و مذاب، مواد مذاب میان بالا، این پدر مادرای خیلی از ما هست که تو جهنم بودن، بارون که میاد این پدر مادرها از اون بالا با بارون و برف و اینا، هفته گذشته میدونید اوضاع و احوال برف و بارون در آمریکا بسیار قاطی پاتی بود و حتی پتیک مثلا برای من نوشت که الان داره تگرگ میاد توی کالیفرنیایی که اینا در سال 20 روز ممکنه بارون داشته باشن و اینجا دو روز پیش در جرارت 81 درجه بود، مثل بهار، از بهارم گرمتر، مثل اوائل تابستان. ولی دیروز ما اینجا یکم برف داشتیم. خود من رانندگی کردم از این شهر به اون شهر که میری، مثلا از شیراز میری زرنون، میری بالاتر، میری مردش، میری تخت جمشید، یه جاش برف میاد یه جاش نمیاد، ولی چون زمین گرم بود برف روی زمین ننشست. و اما ماشینی که ماشین 1,000,000 که صاحبش خاکش کرد و گفت که شما وقتی جسد خودتون رو هدیه نمی کنید، حالا یا بدید برای تشریح برای در دانشجوها توی دانشگاه ها، یا بدید به دیگران اگه قابل استفاده هست، کلیه و چشم، میدونید حتی چشم این روزا به اصطلاح پیوند میزنن، حالا قلب و چش و ریه و جگر و اینا رو دیگه من نمیدونم تا چه اندازه قابل استفاده است و الی آخر. و اما چون صحبت از کار خیر و نیک هست، اجازه بدید درباره خیریه ها در ایران، درباره افراد نیازمند، درباره بیمارها صحبت کنیم و از شما بخوایم در حد امکان به اونها کمک کنید. مثلا یه نفر من دیدم، این پتیک بعضی وقتا کمک که میکنه یا پول میفرسته به من، میگه این پول رو مثلا بده برای این کار اون کار، میگه من فکر کردم امروز 3 تا چلو کباب خریدم و خوردم و تموم شده رفته، ولی شما اینو مثلا به 10 نفر چکمه های پلاستیکی هست، گالش هم بهش میگفتن، البته گالش، کلمه گالش توی انگلیسی هم بزنید، این روکش های پلاستیکی که روی کفششون میکردن که کفش تیتیش مامانیشون خراب نشه، ولی چون ما ملت بدبخت و فقیری هستیم اینها رو به عنوان کفش استفاده میکردیم. من یادم مادر بزرگ خود من این گالش رو میپوشید و من خیلی خوشم میاد که توش یه چیز مخمل قرمز بود برای یه کفشت خراب نشه، بعد پشتش هم وقتی میخواستی از پاد درش بیاری یه چیز داشت، برجستگی داشت، که این پاتو میذاری روی اون که از پاد درش بیاری، ولی اصلا با گالش را رفتن به بدن شما ضرر میزنه چون هیچ پاشنه ای نداشت، چون کفش صاف صاف بود و اونا میگفتن خب پاشنه کفش شما که تو گالشه کمک میکنه. ولی بیایم این انجمنهای خیریه و اینها رو صحبت کنیم. و من با یه نفر داشتم صحبت میکردم، براش یه چند تا ویدیو فرستادم و این ویدیویی که حتی خود این دوستان میگه جاده بهشت زهرا، ولی چون اون دوست ما اصلا توجه نکرده بود و میخواست فقط ایراد بگیره، گو آقا این که مثل افغانستانه. گفتم بابا طرف میگه جاده بهشت زهرا، بعد شما تو ایران بودی تازگی ها، اصلا ایران پاتو از تهران و شمرون و شیراز و خیابون قصر و دشت و زند بیرون گذاشتی بری لباسای محلیش، نمیدونم کوهنجان، شایجون، اینا رو ببینی، بری زاهدان، بلوچستان، بری بوشه، بری بندر لنگه، بری نمیدونم لامرد، اینها پوشش مردم رو ببینی، بری اهواز، خوزستان، ببینی چجوری لباس میپوشن. صرفا چون این بچه ها لباس اینجوری پوشیدن شما میگی این افغانستانه. حالا من اصلا میگم شما درست میگی افغانستانه. آقا یه بچه ای امروز گرسنه است در افغانستان،
شما اگه تو کوچه هستی یه بچه میخوره زمین، بهش میگی شناسنامه تو به من نشون بده ببینم ایرانی هستی. تازه اگه نشون داد ایرانی هست، بهش میگی بذار ببینم شیرازی هستی. اگه شیرازی نیستی وایسا تا یه نفر همشهریت بیاد کمکش کنه. عجب ملت شدیم ما، دیوونه شدیم اصلا، دیگه از نجات پرستی زدیم به سیم آخر. من این ویدیو رو یه بار دیگه میذارم، امیدوارم صداش و اینا خوب باشه، ببینیم که یه بار نگاه کنیم. رفت روی اون صفحه، ببینید این آقای، حالا من کاری ندارم اینا ممکنه مذهبی باشن، ممکنه از یه مسجدی دارن میان کمک کنن. این ویدیو مدتش 5 دقیقه است. این آقا توضیح میده، میگه ما اومدیم جاده بهشت زهرا، بعد اومدن نهار رو اینا آوردن کمک میکنن. من با اینا تماس گرفتم، بهشون گفتم من به نوبه خودم از شما ممنونم، متشکرم، ولی شما که این کارو میکنید یه کاری کنید که این بچه ها یاد بگیرن تو صف وایسن، ندوئن دنبال این ماشین. حالا چون شما براشون خوراک آوردین اینها، این یه حالت بدی داره. الان ویدیوهای جدیدشونه که میبینم اینا تو صف مرتب وایسادن، اینا بهشون خوراک میدن. هر کی میگه یه خوراک اضافه برای داداشم، خواهرم تو خونن، مادرم تو خونن، بهش میدن، نمیگن برو خودشو بیار. ببینید شما اگه 10 بارم به یه نفر 2 تا خوراک بدی، این یا اینکه بدنش 2 تا خوراک لازم داره، یا اینکه میخوره دل درد میگیره، من نمیدونم، اون دیگه نمیاد از شما 2 تا بگیره. ولی شما شک نکن، کمک کن. همین سازمان‌های خیریه آمریکا خیلی هاش میگن آقا از 100 دلاری که شما میدید 97 دلارش خرج مدیریت میشه، خرج اتینا میشه، 3 دلارش میرسه مثلا به اون آقایی که گفتن این تو جنگ ویتنام بوده الان بی خانمانه، میخواد خودکشی کنه، اعصابش فلانه بیسار. ولی مردم نمیگن باز ما حالا چون 3 دلار دیگه کمک نمیکنیم، میگه حالا من پس 200 دلار کمک کنم که 6 دلار به اون برسه. خلاصه این آقا ویدیو که شروع چی شد؟ کجا رفت؟ بله ویدیو که شروع شد، بذارید من بیارم ویدیو رو، ببخشید. آره اینجا ببینید، اول نوشته اگه خودتون میخواین خودتون کمک کنید، بعد اینا ببینید. حالا من فکر کنم آخرش گفته جاده بهشت زهرا، این بنده خدا همین اولش میگه جاده بهشت زهرا، بریم ببینیم چی میشه. آقا دوست من به من میگه آقا اینا که افغانی هست، خب حتما الان دور بره جنوب تهران اینا افغانی ها هستن. ولی این آخونده ها خجالت بکشن که یه همچی بارگاهی میسازن برای خمینی که فوت شده، برای خمینی که به قول خودش مسلمون بوده و پیامبری که حتی قبرش معلوم نیست کجاست، حضرت محمد، ولی برای این یک در و بارگاهی میسازن، اونجوری پول سوء استفاده میکنن، ولی افراد گرسنه مخصوصا بچه های گرسنه اون دورو برن. در هر صورت من این روزا هر کی یه چیزی میگه میگم آقا شما برو اون خیریه که دوست داری کمک کن، برای منم مشخصاتش بفرست، شاید منم به اونا کمک کنم. دوستان هر جای دوست دارید کمک کنید. این کمک کردن، اون احساس خوبی که بهتون دست میده، اون رو از خودتون دریغ نکنید. یک بار امتحان کنید ببینید، اگر عادت نکردین هر روز این کار رو انجام بدید، اون وقت برگردید بگید آقا ما یه بار کمک کردیم دیگه نمیکنیم. بماند. بریم اینجا. فقط این کفش بچه ها رو شما نگاه کنید، همه شون دمپایی ها، بعضی هاش لنگه لنگه، بعضی هاش پاره، بعضی هاش شلون، ولی اینا با مهر و محبت میشینن، اینی که بچه خودشه، کفش میکنه پاش، یکی یکی قربون صدقه شون میره. بعد آخرش هم شماره تلفن رو اینا داده. من خودم ببینید، من خودم از طریق این شماره تلفن باهاشون تماس گرفتم با واتساپ و اونا هم جواب دادن. بذارید من اینجا نشون بدم. این آدرس هم داده، شهرداری، نمیدونم میدان مدرس، خیابان شهید فلان. این شماره دوستان، این شما هم میتونید بنویسید توی، بنویسید به اضافه 98، بعد این 912 ایریا کد تلفن‌های دستی تهرونه، 770-51-35، خودتون کمک کنید. اگه نمیخواین این کارا رو انجام بدید، ما چون یکی دو بار با اینا در تماس بودیم و اون کارو میتونیم انجام بدیم. من حتی بهشون گفتم که سعی کنید یه جوری از طریق فامیل، از طریق دوستانتون
حسابای درست کنید، حتی روی یوتیوب شما میتونید حساب درست کنید، بعد حساب رو پولی کنید. بله میدونم یوتیوب یه پولی ازتون میگیره، 30-40% میره، ولی چاره چیه وقتی که آمریکا اینجوری تحریم کرده؟ بعد از اون برم دروغ میگه، میگه اگه شما خوراک بخواید بفرستید، مواد غذایی و دارو اگه بخواید بفرستید تحریم نیستید، ولی شما برو یه بانکی بگو آقا من میخوام این پول رو بدم برای دارو، اصلا من این دارو رو خریدم میخوام بفرستم. نمیتونید. برید امتحان کنید، اینم مثل دیپلم شاه پیداش کنید، اگر قبول کردید به اینا کمک کنید، به سازمانهای دیگه کمک کنید و الی آخر. اینم از این خیریه ها در ایران. و من یه دو تا ویدیوی دیگه هم دارم بهتون نشون میدم. ویدیو شماره یک اینه، اجازه بدین. بعضی از ویدیوهاشون با سرعت خیلی تند پخش میشه، نمیدونم این بنده خدا هم خب با تلفن‌های مختلف میگیرن، تلفن‌ها مثلا اگر اندروید باشه یه ماجرایه، اگر این ماوس ما هم خیلی موشواره ما خیلی سریع میپره. نگاه کنید به بالای این تاریخ نوشته پنجشنبه 4 اسفند. بذارید من بیارمش اینجا کامرای دو دوباره، ببینید آفش کنم. اوکی، کامرای دو. پنجشنبه 4 اسفند این فیلم رو گرفتن، دستشون درد نکنه. ببینید چقدر ردیف اینا تو صف وایسادن، اینا هم دارن کمک میکنن براشون با تاکسی بار با وانت. نوشته 2025 پرس قرمه سبزی. حالا شما نمیخواد به من بگه آقا 2000 تا که تو اینجا نمیگیره، خب 4 بار رفتن، 4 جای مختلف رفتن، اصلا 200 تا خوراک دادن، اصلا 25 تا خوراک دادن، اصلا 2 تا خوراک دادن. بابا حاشیه ها رو ول کنین، به اصل ماجرا بچسبید. ببینم من اگه اینو اینجوری نشون بدم بهتر دیده میشه. من وقتی که بگیم مثلا سلکت ایریا، بگیم 4 به 3 اینجوریش کنیم ببینیم بهتر دیده میشه. اینجوری بله مثل که نوشته ها و اینا بهتر شد. خلاصه اینا تلفن عمودی میگیرن دستشون. کامپیوتر ما خب صفحه ها افقیه، هوریزنتاله، مثل چشم، دوتا چشم بغل هم قرار گرفته. اون کسی که اینو شروع کرد اینستاگرام و تیک تاک بود، ماها همه شدیم قول یک چشم، قولای یک چشم تو فیلم ها دیده بودیم، یه چشم وسط پیشونیش بود. در صورت به این دوستان کمک کنید، اگر مشکل براتون به اینا کمک کنید، به تلویزیون مردم حمایت کنید، ولی بنویسید که من خوشحال نشم برای سوربیه، بنویسید این برای کودکان هست. من هفته گذشته به شما گفتم تصمیم گرفتم دیگه به ایران کمک نکنم، بعد فکر کردم این کار غلطیه که من به خاطر یه نفر که یه کار اشتباه میکنه دیگران رو تنبیه کنم. بعد یاد اون داستانی افتادم، میگن توی بیابون زیر آفتاب یه نفر به اصطلاح اسبش یا خرش الاغش مرده بود، اینم تشنگی دیگه داشت میمرد، یه سواری آمد و پیاده شد از اسبش و قمقمه رو برداشت و بهش آب داد و برای این یه سایبانی درست کرد و نشست و اینها. بهش گفت عمو جون حالا حالت خوبه؟ من برم. گفت بله حالم خوبه. این چیه؟ گفت این چاقوه. چاقوشو گرفت، گفت حالا باید اسبتو من بدی. اسبش و قمقمه و اینا رو برداشت، گفت تو بشین اینجا، طرفو بس داشت میرفت. همچی که خواست بره، اونی که حالا اسیر این شده بود، اونی که کمک کرده بود، گوش کنید، به این گفت که ببین این اتفاقی که اینجا افتاد داستانش رو برای کسای دیگه نگو، بذار مردم همچنان کمک کنن. یه نفر ممکنه مثل تو نامرد باشه، دیگران هستن که قدردانی میکنن و کمک میکنن. این بود که من گفتم اب نداره، اگه کسی میخواد کمک کنه چیز کنه، به اصطلاح ما این کار رو انجام میدیم برای تماس. میگه از الان یا مساحت رو باخ کردن کردستان و بلوچستان و بدن بره مثل پدر بهرام. آهان دوستان، من ازتون یه ایراد بگیرم، این دوستمون RPG7، آقا اسم خودتو بنویس، RPG حالا اسلحه و اوکی هر چی کار دل میخواد، ولی در رابطه با برنامه صحبت کنی. میدونم شما نگاه کنید، من فقط روی یه صفحه کاغذ این همه مطلب گوناگون دارم، روی صفحه اینجا یه پروژه به نام لایو گذاشتم، بهتون نشون میدم الان لایو رو که ببینید. مثلا من این چیزایی که به شما نشون دادم یه قسمت از اینا بوده و این همه موضوع اینجاست، نگاه کنید. خب اینا رو که میگم، شما اگه میخواین در را اولا دوما سوما دهما
در رابطه با اون چیزی که من صحبت کردم شما صحبت کنید. بنویسید سربی در رابطه با انجمن خیریه این، سربی در رابطه با خانم زنوسی این، بنویسید در رابطه با چی، چون ما اینجا تأخیر داریم، متوجه نمیشم شما در چه موردی داری صحبت کنی. حالا یکی دیگه هم که اینجوری نمیدونم، بله میگه ماهی فروش آبادانی بهتر از شاه انگلیسی حرف زد. دیدم اون ماهی فروشه رو، ولی بذارید براتون همونم بگم. خب این آقا هم ممکنه اومده خارج درس خونده، یا دیده بودی تو چیز خیلی ها میرفتن کویت و این ورور کار میکردن، انگلیسی بلد بودن، عربی بلد بودن. این طرفداران پادشاهی احمقن که چون این دو تا زبون بلده، خب با منی که اینجا نشستم سه تا زبون بلدم که چی آخه؟ اینم زبانی که تا یه مدت دیگه اصلا از بین میره، شما احتیاج نداری. من رفتم در ترکیه، راننده تاکسی گفت آرگاداش، گفتم من ترکی بلد نیستم، گفت اوکی وایسا، زد به گوگل، به منم گفت اینم بذار، گذاشتیم. من به این انگلیسی حرف میزدم، گوگل به این ترکی حرف میزد، اون بهش ترکی حرف میزد، اون به من انگلیسی حرف میزد. آقای ایلان ماسک گفت دیگه لازم نیست کسی دانشگاه بره، چون همه این چیزایی که شما میرفتی 4 سال 6 سال 8 سال 10 سال دانشگاه همش تو این تلفن هست. من یادم یک کلاس برنامه ریزی کامپیوتر رفتیم، خوب که همه این HTML یادمون داد، گفت حالا لازم نیست این استفاده کنید، یه پروگرامی از $30 همه این کارا رو انجام میده. که همه ما به شوخی گفتیم ای به قبر پدرت، خب ما رو آوردی اینجا 3 ماه نگه داشتی اسیر کردی. اون وقت چه افتضاحی بود این HTML، یه عکسی که میخوای بذاری باید میگفتی از بالای این انقدر پیکسل، 2000 پیکسل، پیکسل نقطه است هر نقطه ای رو 2000 پیکسل از بالا بذار، 3000 تا از این ور بذار تا این جای این قطعی عکس، حالا خود این عکس انقدر در انقدر باشه، میذاشتی آخرم یا اون کج بود یا اون بیرون بود. حالا من نمیدونم، هی میگن شاه انگلیسی بلده. این بدبخت اگه بلد نبود مینشست میذاشت دیگران صحبت کنن. به خاطر اینکه دو کلمه انگلیسی بلد بود، بله شما نگاه کنید قیمت ماشین رو بردید بالا فلان بیسار و اینا، و برید این آقای، کاش که اسمش نوشته بودم، این آقای ببینید چقدر قشنگ توضیح میده. میگه شاه اشتباه کرد وقتی که وضع اقتصادیش به دلیل اینکه قیمت نفت اومد پایین، اون دوره گل و بلبل و پول خرج کنه، اشرف بره نمیدونم اونجا و فره بره سوئیس نمیدونم تابلو بخره و اون بره جنوب فرانسه، تموم شد، افتاد به جون مردم. یه سری دانشجو رو استخدام کرده بودن، شما بیا ساعت مثلا 10 تومن بگی برو تو خیابون این شامپوی دارما باید 2 تومن باشه، هر جا گفت 25000 بگی بیا. ما حالا نمیدونم شلاق میزدن شلاق نمیزدن، ولی میگرفتن دو اتاقای اصناف میگرفتن زندان میکردن. پدر همین آقا رو یه شب انداختن زندان برای که دوربین فروش بوده، دوربین عکاسی. میگه خب مثلا پدر من دوربین میخرید 70 تومن، حالا با اجاره و فلان و شکست و بست و دوز و دوزبری میداد 85 تومن. بهش گفتن نه شما باید بدی 80 تومن، گرفتن یه شب هم زندان. گفت پدر منم وقتی از زندان اومد بیرون همه دوربینا رو میداد به یه نفر میفروخت 90 تومن، اونم میرفت کنار خیابون مینشست روبروی این میفروخت 105 تومن. یعنی شاه و اطرافیانش با اون حماقتی که انجام دادن چیزها رو گرون کردن. آقا بنده توی خیابون بریجستون شیراز یه خونه کوچولو خریده بودم، یه آقایی بود کارگر بریجستون بود، از که میمد در گاراژ خونهشو، گاراژ خونهش کرده بود فروشگاه، میرفت 4 تا شامپو میخرید میذاشت اونجا که شما نخواهی از اونجا به قول خودمون بری شهر همونجا بخرید. خب این معلومه میتونه شامپو دارموره بده 2 تومن، ولی اون بدبخت سوپرمارکت آلبرت تو خیابون خاک شناسی نمیدونم سوپرمارکت فلان تو خیابون فلان که نمیتونه بده 2 تومن. آقا اینجا یه جنسی هست میگه همبرگر 19 دلار، اون ور نوشته 2 تا همبرگر 1 دلار. تو هستی که تصمیم میگیری، تو هستی که تشویق میکنی این جنس خوب و با ارزش رو بهت گرون بده، تو هستی که اون رو تشویق میکنی این جنس رو ارزون بده بیشتر بفروش. اینا همه چی رو میخوان خودشون انجام بدن. حالا یه مشت احمقی نشستن، شاه دیپلم نداره، شاه انگلیسی صحبت میکرد، خب میخواستی همه انگلیسی هم صحبت نکنه؟ این همه سال تو بچگی رفته سوئیس، اونجا به انگلیسی درس میدن، انگلیسی فرانسه، دو تا زبون یاد گرفته، باید چی کار کنیم؟ حالا دو تا بازو مندم که بسود به بازوهاش ماشاءالله. عجب الاغایی هستن اینا واقعا. الان هم که دیگه الاغ بودنشون به حد اعلی رسوندن با پیدا شدن ثابتی و با این آقای رضا. واقعا این کودک سفید مو چجوری از این تلویزیون به اون تلویزیون، اولا این چرا قیافش اینقدر زشت شده؟
از روزی که من اینو بیشتر میبینم به خودم امیدوار شدم. این دماغش که میدونم آخوندا مور اینجا دارن، یه مور اینجای دماغش هست، بعد دماغ که ماشاءالله از بغل مثل توتی، بعد دندونا که وای واژگون مثل با موتورسیکلت تصادف کرده. آقا برو یه $1000 خرج کن یا $8 از این قالبا بخر بس تو دندونت. عجب. ولی از این تلویزیون به اون تلویزیون آوردنش Q&A پرسش و پاسخ، از بس الاغایی که زنگ میزنن این برنامه امید، امید خیلی موجیگری تواناییه، همون بود که وقتا شعر یادت نره و الان هم برنامه های دیگه داره، از بس هی تماس گرفتن قربون دوم و بابات برم که نمیدونم از لای اینا هی میخنده هی ذوق میکنه، دوتا کلمه بلد نیست به عنوان یه مسئول حرف بزنه جواب بده. الان هم که وقتی میره تو تلویزیون های فرانسه و اینا گیرش میندازن میگن آقا پدر تو این بوده، یه روز نیومدی بگی من این کارا غلط بوده فلان بوده، قبلا میگفت، میگه حتما اشتباهاتی بوده، حالا دیده آقا مردم خرن، گفته وقتی که این مردم خرن چی میگه، گر پدر مردم ایران این بی پدرن بر نمیدونم فلان و فلانش باید رید. برید اون شعره رو یکی بذاره اینجا لطفا، مال ایرج میرزانی، مال یکی دیگه است. خب اینه دیگه، اون وقت هم هی میگن الان چیزی نگین بعدن بگین. آقا یعنی چی؟ شما کجای دنیا دیدید که اول طرف انتخاب بشه بعدن که رسید و قدرت و پول و همه چی دستش بود، حالا شما مگه جرأت داری؟ مگه اصلا شما در دسترست هست؟ مگه الان شما میتونی از خامنه ای سوال کنی؟ مردک میاد میشینی یه تیک کاغذ اینقدی هم میاره دستش، اول میکنه جیبه، خب ما آمریکا رو شکست دادیم، اونم شکست دادیم، اونم شکست دادیم، الحمدلله بریم. ولی خب اونم زبل دیگه، این آخوندا میدونی از 10-12 سالگی توی این حوزه ها میشینن به هم دیگه آقل و ماقل شنگل و منگل نمیدونه بحث و گفتگو میکنن. خامنه ای اومد گفت خدا رو شکر که دشمنای ما احمقن، میاد میگه هر جمعه در تهران مخالفین و حکومت تظاهرات میکنن، بعد میگه اولا تهران نبود پاریس بود، دوما جمعه نبود شنبه بود، همه اونایی هم که جمع شدن اونجا میخندن. اینایی که جمع شدن اونجا کیان؟ راننده تاکسی نیست که اومده باشه تظاهر کرده باشه، برای تظاهرات راه انداخته باشه، اعتصاب کرده باشه که قیمت بنزین 3 برابر شده، یه مش حقوق بگیر خودشونن که اون روز هم خب حقوق گرفته در اومده باشه اونجا. ولی شما میخواین چیکار کنی؟ یکی دیگه رو بفرستین جای این؟ شیرازی ها میگفتن گو رفت زنده به جاش. از الان یا که والا راست میگی، یا همش میگن خدا پدر شاه بیامرزه که برامون F14 خرید. خب آقای آر حمید، خب این آر حمید، حمیده رو همون بالا بنویس که قشنگ ما ببینیم اسم تو. در اصل ممنونم دوستان، الحمدلله ویورای اینجا به 20 تا رسیده، یه وقت من سکته نکنم قلبم از حرکت وای نسه، بفرستیم برای این و اون، بلکه ببینیم ما برسیم به نمیدونم، حالا برسیم به 1000، برسیم به 2000. همین آقای کاووسی برای من نشتود این ویدیو رو پخش کن و من $100 بذار کنار. من گفتم خب لابد میخواد $100 بده به تلویزیون مردم، گفتم میخوای چیز کنی؟ میگی نه چرا من پول بدم، شما بینندت زیاد میشه. آقای کاووسی شما که یه چندین سالی چی میگن دست پا شکسته آمدی تو تلویزیون، بیننده زیاد میشه، خب یعنی چی؟ چه سودی برای صاحب تلویزیون داشت داور که بدبخت دقمق شد رفت، چه سودی برای شما داشت که مجری بودی؟ چه سودی داشت؟ اینکه مردم شناختنه یا آدم به اصطلاح نقنقو هستی، حالا هر رستورانی هم میری ممکن توفم تو خوراکت بندازم. خب بیا به من بگو چه سودی داره؟ گفتم دو تا خانم اومدن گفتن آ شوبی شما نمیخواد برای رفتن ایران پول جمع کنی، من و خواهرم میام یه برنامه. گفتم چه دو تا برنامه لوس نمیدونم گوشی گوش و حلق و بینی، اینا پرستار بودن اونجا نقش دکتر رو بازی میکردن، داورم اذیت میکردن نمیدونم چی با آذر چی با فلان مسخرهشون میکرد. گفتم اینجوری میخوان پول جمع کنی از این ملت ایران؟ اوکی. 2250 پرس غذا خیلی راحت در یک، خدا پدرت بیامرزه. من آقا ما مارگزیده شدیم آقای اکبری عزیز، کاکو جون
میدونن این خوراک ها اینقدر اینا قشنگ دیدین زیرش این روش جا میگیره میاد اینجوری میشه فلان اینا، ولی اونی که میخواد ایراد بگیره ایراد میگیره. من پیشا پیش دارم میگم آقا 2250 تو اینجا نمیگیر. اتفاقا دیدید که تاکسی بارای ایران وانتارا الان خیلی اتاقاشو بزرگ کردن، جادار کردن. چی میکنه؟ اون وقتا یه میلای زشتی بود میرفت میاد هر وقت میخواستیم سوار شیم سر اون میخورد پشت ما میدویدیم قاچاقی سوار میشدیم کلمون میخورد به این میله ها. خب خیریه رو گفتیم و رفتیم و اینها. و اما دوستان من یه ویدیویی گذاشتم راجع به جمشید شارمت و اعترافاتی که کرده. میگم بابا جون شما سفیر آلمان هستید، براتون نامه اومده آقای سفیر آلمان در تهران، یادم خیابون فردوسی بود، من یادم 4 صبح اونجا بودیم، مردم تو درخت ها قایم می شدن، سوت می زدن مثل میمون می پریدن پایین می رفتن، چه افتضایی. اون پدر سوخته هم عمدن این کاری کرده بودن که وقتی ویزا می گیری قدرشو بدونی. anyway شما سفیر هستی، این که میتونید تصور کنید آقای اکبری شما سفیر آلمان هستی، نامه برات میاد چیشی میگن هر اکبری بی برو توی دیوان عالی یا بی برو دادگاه انقلاب فرجام خواهی کن، اینجا میگن اپیل، فرجام خواهی کن برای حکم اعدام جمشید شارمت. شما میره اونجا یه قاضی کثیف ریشوی حاج آقای نشسته میگه آقا خیلی ممنون، یه دیدی که فوری میگن یه چای برای این آقا بیار، یه چای برای شما میاره، میگه آقا شما این ویدیوها رو نگاه کن تا من برم نماز بخونم و بیام. حالا خدا میدونه میخواد بره با یک لاس بزنه، میگه برم نماز بخونم. یه سری ویدیو میذاره آقای شارمت با اون آقای نمیدونم فلانی، با خانم زینا تهرانی، با خود من، با آقای فضائل عزیزان، خودش تنها نشسته در ساحل امن کالیفرنیا توی دوربین نگاه میکنه، میگه این بوده که دستور داده، برنامه داده، اسلحه داده، تو شیراز رفتن بمب گذاشتن. اون پسر جوانه یادم رفته کیه که اینجوری میشنه صرف میزد، از بس یه مدت انگولکشون نکردم یادم رفته. اون بهش میگه یعنی شما ترور رو اینا، میگه نه این ترور نیست، ما داریم انقلاب میکنیم فلان میکنیم اینا. خب شما میشینی این فیلم ها رو نگاه میکنی، حاج آقا بر میگرده. آقای اکبری شما به این حاج آقا میگی چی؟ یکی برای من نشنود آقای سربی من چون زندان آخوندها بودم میدانم اینها اعتراف. میگم آقا شما ویدیوها رو نگاه کردی؟ خانم مهرنگیز کار که با من کل کل میکنی، ای کاش من اون شب از تو هتل نیومده بودم بیرون با آقای سهراب اخوان جلو نمیدونم مش حسن و دار و دسته داوره بگیرم، ای کاش گذاشته بودیم اینا این سالونای شما رو میریختن به هم که امروز قدرت اینجوری پیدا نمیکردی. خانم کار شما که میای میگی تو آمریکایی که شما نشستی، اگه من با آقای اکبری بیام بگم آقای اکبری من تو فکر این هستم، دوستانی که میگید آزادی بیان آزادی اندیشه، من آزادی بیان آزادی اندیشه میخوام بگم آقای اکبری من تو فکر این هستم که برم جلوی وایت هاوس نمیدونم ماشین خودم رو منفجر کنم، فوری چی میشه؟ یا آقای اکبری گزارش میده که به عنوان وطن پرست وظیفه‌شه، فکر نکنید فقط خمینی بود گفت فامیل و دوستاتون رو بیان لو بدین، برای که اون کسی که میخواد یه کاری کنه اول به فامیل و دوستاش میگه. فقط خمینی نبود، خمینی و آخوندا و اینا این پدر سوختگی ها رو از اینا یاد گرفتن. خب یا آقای اکبری احساس وطن پرستی میکنه میره، آقا طرف برادر خودش رو یونی بامر گزارش داد گفت آقا این نامه ای که شما چاپ کردین تو روزنامه، این نامه برادر من نوشته، از نوشتنش از منطقش من میفهمم، ولی من به یه شرطی به شما میگم کجاست، به شرطی که اعدامش نکنید. اعدام خانم مهرنگیز کار، اعدام در آمریکا. مگه اون آقایی که اون ساختمون رو تو اوهایو سال 95 بمب گذاشت اعدامش نکردن؟ مگه 10 تای دیگه‌شو اعدام نکردن که اگه جرم فدرال داشته باشن اعدام میشن؟ اون وقت شما میای میشینی آبروی خودت، آبروی وکالت خودت، آبروی صداقت خودت رو میبری از بین، هی میگه اعتراف. آقا اعتراف چیه؟ نشسته اینجا مردی که از این مرضا چیه؟ آلزایمر نه، اون یکی دیگه چیه؟ اپیلپسی چیه؟ از اینا داره. هجرو ما میخوایم بریم بزنیم، ما رفتیم زدیم، حالا گرفتن میخوان چوب بکونش بکنن. من میگم آقا چوب نکنید کونش، اعدامش نکنید، اینو بذارید تو زندان باشه،
تا هر روز 100 بار آرزوی مرگ بکنه، تا هر روز 100 بار فکر کنه که من چه ظلمی به خودم کردم، چه ظلمی به دختر پسرم کردم. دخترشو بیچاره نگاه کنید، مثل مولا نسرالدین که از پشت بام افتاده اصلا خبر نداره، دختر فارسی هم بلد نبود، حالا یاد گرفته از بس این ور اونور صحبت کرده. آقای فضائل عزیزم با دخترش اگه مصاحبه میکنی، دیدم یه دوبار باش مصاحبه کردی، بهش بگو دختر جون برو فیلمای باباتو ببین، یه کیس خیلی قوی ممکن اینا داشته باشن، برن بگن آقا این دیوانه بوده، این مجنون بوده، این روانی بوده، این چون مریض شده درجه 4 اپیلپسی مثل درجه 4 سرطانه زده به مغزش، فکر کرده حالا که داره میمیره بیاد از خودش قهرمان بسازه. حالا یا اینجا قهرمان بشه یا اینکه بلند شده این مسافرت، و الا تو کووید شما بلند شو بری هند و بری دبی یا بعد اونا بیان گونی بندازن رو سرت و بگیرن ببرن تو، حالا هم اونجا اینجوری. ولی 30 ماه نگهش داشتن، من فکر کنم میخواستن اینو با یکی مبادله کنن فلان کنن، آلمان گفته آقا این خول ما با کی مبادلهش کنیم. خب اینم از این. اون شارمه تو همون تلویزیونی که داشت اعتراف کرده بود ما بمب گذاری کردیم تو شیراز، هر کی خربزه میخوره پای لرس وای میسه، پای لرس میشینه یا وای میسه. خدا پدرت بیامرزه، ما هم همینو میگیم. میگم به طرف آقا شما ویدیوها رو نگاه کردیم؟ این کدوم ویدیو؟ میگم بابا بخونید. نوشتم شما سفیر آلمان هستی در ایران، برید اونجا، حاج آقا میگه بشین چایتو بخور، این ویدیوها رو هم نگاه کن. خب نگاه کنید دیگه. حالا ببینیم خانم کار این وجدان، این شرافت کاری رو داره که بیاد یه برنامه 2 دقیقه‌ای بذاره بگه دوستان من در تلویزیون نمیدونم اناتو انوگو میگن، اناتو میگن، بی بی سی فلان اینها یه همچین چیزی گفتم. بعد سوربی اومد این ویدیوها رو فرستاد، من دیدم آقا همین تو آمریکا هم همچی کاری بکنی، مگه تا حالا 10 بار تو آلمان، تو انگلستان، تو کشورهای دیگه نگفتن چند نفر داشتن دسیسه میکردن؟ دسیسه میکنن یعنی چی؟ یعنی در فکرش هستن، فکر شما شما رو مسئول قرار میده. که من به شوخی میگم بابا آزادی اندیشه هست، کسی که تو فکرت نی، آزادی بیان هم هست، شما هر چی دلت میخواد بگو، ولی آزادی بعد از بیان نیست. که حالا این بیان شما میتونی با نوشتار بیان کنی، میتونی با تلفن بیان کنی، ولی اینجوریه، به شما وظیفه دادن، میگن شما که شهروند آمریکا هستی، اگه یکی از این دوستان ایکس ایگرگ وای زد هرچی خاص یه کار غیر قانونی انجام بده، شما هم برای شهروندا هم برای صلاح خود اون باید بیان خبر بدین. و این کار هر روز اتفاق میفته. مادر بزرگه نوهشو، نوهها که میدونی به این شیرینی هستن، مادر بزرگ میره نوشو گزارش میده، میگه این گفته من میخوام برم نمیدونم همکلاسیامو بکشم. اینم از خب پدر ملت ایران اگر این بی پدر است، به سراپا و به قبر پدرش باید رید. همه فیلم شعره رو بزن اینجا برای بچه‌ها، یا لینکش بزن، اینو توی جعبه بالا که مینویسی میزنی یه لینک میاد. و خیلی از این شعرها، خیلی از این سایت ها سال هاست که شروع کردن، شما میتونی بزنی نواره رو هم گوش بدی، که اگر یه کلمه ای رو تلفظش رو نمیدونی، مثلا من این آقای عبدالیه کیه که مرده، بنده خدا 46 سالش بوده، نمیدونم این فامیلش چیه، عبدالیه، عبدالیه، زبان فارسی چون ا او توش مستترنی آدم نمیدونه، باید یه نفر قبلا گفته باشه. گفتم تونی آقای امید امیدوار دوست ما ضرب و شتم، گفت ضرب و شتم، خود من تمر پستی رو میخوندم تمبر پستی، برای که آقا هیچ کی نخونده قبلا که من بشنفم چی میگن. در هر صورت ممنون و متشکرم، اگه لینکشو بذارید بیشتر ممنون میشم. و این پدر ملت ایران، نه دیگه، شما آقای آر شما فنگلیش نوشتی، حالا منم تو برنامه بخوام فنگلیشی بخونم چی میشه. اینم از این ماجرا. یه چند تا عکس و اینها گذاشتم براتون، اجازه بدید امروز میخوام اینا همه رو تموم کنن. بله ماهواره رو زدن، حالا هم دوستان یک ویدیویی رو آقای چمنارا مصاحبه انجام داده بود با آقای رضا پیرامون، رامین پیرامون، و بعدن به من گفت آقا این یوتیوب این ویدیوی من رو مثل 50 تا ویدیوی قبلی زده. ما رفتیم نگاه کردیم، دیدیم آقا زدنی در کار نی، نوشته پرایوت.
گفتم آقا این مثل اینکه شما تو جشن تولدت فیلم بگیری بخوای برای پسرت بفرستی، یوتیوب بهت اجازه میده. یا بعضی وقتا این کارو میکنن که طرف 5 دلار از یکی بگیره لینکو بفروشه بهش اون بگیره، یا انلیستد یا پرایوت، دو سه تا حالت داره. بعضی وقتا تاریخ میزنی میگی فردا این بیاد، حالا اصلا این آپشناشو چک کن. بعد آقای چمنارا برای من توضیح داد نه این ویدیوها رو مال من نیست، مال رضا پیرامون. گفتم خب اون کار این کار کرده، دیده شما دو تا حرف منطقی زدید که به ضرر رضا پهلویه، به ضرر سیستم شاه اللهیه ورش داشته. آقای رامین پیرامون این کارو نکن، شما با من تماس گرفتی گفتی شماره تماس آقای چمنارا، من گفتم من با ایشون از طریق فیسبوک و از طریق اسکایپ تماس میگیرم، این لینک فیسبوکش، شما با ایشون تماس گرفتی. خب حالا اگه بهش میگفتی سوربی به من این اینفورمیشن رو داده که اون برای من 10 دلار نمیفرستاد که، ولی شماها معرفتم ندارید، شعورم ندارید که بگید آقا من دنبال شما میگشتم، با وجودی که شما صفحه عمومی دارید ولی سوربی به من کمک کرد من تو رو پیدا کنم. بعد باهاش مصاحبه میکنی، دیگه این مصاحبه مال تو تنها نیست، تو حق نداری این مصاحبه رو برداری. الان دیگه اونم اونجا حرف زده، کی ما میخوایم یاد بگیریم؟ اون وقت آقای رضا پیرامون چون هلند زندگی میکنه فکر میکنه خیلی دموکراته، چون آبادانی بوده فکر میکنه خیلی انگلیسیه. نیستی آقا، شما مگه یادت رفته اومده بودن اونجا یه کجا خدا میدونه زندگی میکنی گنگسترها افتاده بودن به جون هم برای مواد، شما گفتی که اینا اومدن منو ترور. آخه تو کی هستی که ترورت کنن؟ نکنید این آخونده ها رو بزرگ و قوی نکنید، هی دیگران رو مأمور و مزدور مجانی نکنید. اینم از این ماجرای آقای چمنارا. بهش گفتم آقای چمنارا شما تو رو خدا این کارا رو نکن، این حرف رو نزن، میای خودتو در حد تلویزیونای ایرانی که هی میگفتن ماهواره ما رو زدن. این داستان ماهواره ها دیگه الحمدلله الان بر همه گفتن واضح و مبرهن است. مثلا این کلمه مبرهن شما اولین دفعه که مینویسی چی چیه؟ مبرهنه، مبرهنه، یه نمیدونی چجوری بخونی، باید یکی خونده باشه یه بار. خب این که واضح و مبرهن است، من یه چیز دیگه بود، کلمه معکولات چیه؟ مثل شکلات مکلات یه هم چیزی بود که به بهبانی گفت این چیه؟ گفت معکولات یعنی چیزهای خوردنی. گفت آقا این چه کلمه یه؟ بمانه. گفتم تلویزیونای ایرانی یه مدتی میمد میره با ستلایت فلان، اون بدبخت هم سیستم آمریکایی جدید بودن، تا میمد آگهی میداد برای تلویزیونای دیگه ما اومدیم اگه میخوان بیان اینجا، اینا میگفتن بله ما میاد، چند فلان میگو اینقدر، میگو حالا دو ما مجانیه، میگو بله، میگو دو ما رو بده، دو ما مجانی استفاده میکردن. اونم زنگ میزد آقا دو ما مجانیتون تموم شد برای ماهای آینده چی؟ میگو چک تو راهه، چک تو راهه، چک تو راهه. یه سه ماهی هم اینجوری میدوندشون، بعد که قطعش میکردن اون طرف میفهمید آقا این ایرانیه کلا گذاشته سرش، اون وقت تازه میمدن جلو دوربین میگفتن آخونده ما رو زدن. ببینید من نمیگم آخونده نمیزدن، از کوبا استفاده میکرد، از ماهواره اونا پارازیت میفرستاد، ولی دیگه تلویزیون هر ننه قمری رو نمیمد پارازیت بذاره روش. تلویزیونی که اگر یه دستگاهی بود مثل الان نشون میداد که 24 نفر دارن نگاه میکنن، اگه نشون میداد 3 نفرم نبودن، اون 3 نفرم آقا آرش تو نمیدونم اتاق کنترل بود که اینا به اشتباه بشن اتاق فرمان، خانمشم توی خونه نشسته بود نگاه میکرد که زنگ بزنه ای بگی به به چه چه دومه دومه تابوسه سرت سر خروسه، این 3 نفر نگاه میکردن. ولی میگه شما میدونید چه پولی باید خرج کنن که پارازیت بفرستن روی ماهواره دیگه؟ خب حالا منو تو میاد میگه اگر پارازیت میفرستن نمیگیرید، با این اینترنت ها شما میتونید بگیرید، ولی خودش میگه اینترنت رو قطع کردن. خب اگه اینترنت رو قطع کردن، به قول بابای من که میگو بود برای ننت شوهر پیدا کن، چرا مردم رو سر کار میذاری؟ اینم از این. خب این 14 نفر کشته و حدود 200 نفر زخمی در شیراز. همین آقای بله من دادگاهشو دیدم، آقای قوانلو هم نوشته بود از کانادا اگه اشتباه نکنم، نوشته بود آقای سوربی این دادگاهی که شما این برنامه‌ای که گذاشتی، این مرد که دیوانه این حرفا رو میزنه، از این بدترش رو تو دادگاه گذاشتن، برید ببینید چجوری اشک میریزن، عزیزانشون رو از دست دادن، الان اون مرده رفته، دختر خانم شارمند، شما وقتی اینجا با بابات میرفتی کنار دریا عکس میگرفتی، پدر شما جوونا رو کشت توی اون حسینیه،
حالا اونا به غلط رفته بودن تو حسینیه، بله، نادان بودن رفته بودن، بله، ولی راهش این نیست که سقف منفجر کنید رو سرشون. هر کدومتون دفاعی دارید از ایشون، بیاین من یه برنامه مجانی بهتون میدم، بشینیم با هم صحبت کنیم و ببینیم اینایی که حاضرن، همین 26 نفر، همین 30 نفر، همین 100 نفر، اینا با شما هستن یا با ما؟ مگه دادگاه ها اینجوری نیست که یه دادستانی، چه کلمه قشنگی ها، دادستان، یعنی میاد داد مردم رو میگیره. راستی این کلمه داد و فریاد هم خیلی خوبه. چرا همه میگن آقا به داد ما برسید؟ فکر کردید چرا میگن همه به داد ما برسید؟ چون کسی که درد میکشه داد میزنه. ولی فروغ فرخزاد خیلی قشنگ نوشته، نوشته وقتی که دردت زیاد میشه دیگه شما داد نمیزنی. و بعد میگه که متاسفم که مردم به داد همدیگه میرسن، ولی فریادی که تبدیل شده به سکوت، هیچ که به سکوت دیگران نمیرسه. ببینم میتونم براتون پیداش کنم. خانم فروغ فرخزاد، این بنده خدا هم مثل عکسه، ببینید چی جور میشه، بذارید من نشون بهتون بدم. کسی میدونه چرا عکس اینجوری میشه؟ حالا من ببینید چه جوری کج موبایل میشه، دوتایی میشه. حالا من این عکس رو اینجا باز میکنم، با صفحه خودم بهتون نشون میدم. اولا نگاه کنید این کامرای دو، ولی حالا میام اندازشم درست میکنم. چرا اینجا درسته ولی وقتی من میارمش تو پلیر اونجوری کج مواج میشه؟ بنویسیم سلکت ایریا. ببینید چقدر قشنگ نوشته این، بله، دردی که انسان را به سکوت وامی دارد بسیار سنگین تر از دردی است که انسان را به فریاد وامی دارد، و انسان ها فقط به فریاد هم میرسند نه به سکوت هم. حالا من کلمه داد از کجا آوردم؟ بله، داد و فریاد، ای داد بیداد و الی آخر. در صورت بازم ممنونم از شما دوستان عزیز. برگردیم به استدیوی جهانی. این استدیوی جهانی اینا رو تلویزیون‌های ایرانی یک کیفی هم می‌کردن. خیلی خوش آمدید به تلویزیون جهانی پارس، خیلی خوش آمدید به تلویزیون جهانی فلان. او همه چی جهانیه دیگه. البته اینا دوستان یه سریشون جهانی بودن، یه سریشون هم مثل من روانی. آها آقای صوبی، نظرتون درباره نیلوفر چیه که تظاهرات 22 بهمن رفتن ایران؟ نیلوفر رو بیننده ها، نیلوفر رو طرفداران ایرانی مجبور کردن این کار رو انجام بده. چون ببینید اگر شما هر روز به صوبی بگید این مزدوره، صوبی میگه آقا اینا که خرن میگن، خب من اقلا برم یه پولی پیدا کنم از این راه. ببینید چقدر ساده است. وقتی نیلوفر میاد میگه آقا این ساختمون میدون شهیادو که آقای حسین امانت درست کرده برید بشمارید، 9 تا پنجره داره برای این که دین باهایتو کرده تو خون شهیاد. بعد آقای اسمش یادم رفته دیگه، از بس اسم اینا رو استفاده، معینی نمیدونم چی چی الله، باهایا همشون الله الله هستن، چی چی الله معینی به من زنگ میزنه میگه آقای سوربی هر وقت ببینید سانسور کانادا آمریکا، هر وقت نیلوفر برنامه داره برنامهشو ضبط کنید برای ما بفرسین تا سران قوم. حالا این سران قومشون شما میدونید انتخابی نیست، کسی نمیتونه اینا رو انتخاب، مثل که نمیدونم چجوریه، نمیخوام حالا تو قسمت نمیدونم چیه اون چی خونهشون چی بهشون میگن منزل فلان، اونم 9 نفره و نمیدونم اینا. نیلوفر رو دوستان نامهربان، دوستان مخالف که از نادانی خودشون رو دشمن نیلوفر مینداختن حساب میکردن به این روز انداختن. اونم تک و تنها این با دختری زندگی میکرد اگه اشتباه نکنم توی انگلستان، احتمالا دخترش الان بزرگ شده دانشگاه میره، اینم دیده آقا این همه فشار نمیتونه تحمل کنه، بلند شده رفته ایران. ولی با خودش تماس بگیرید، روی فیسبوک و اینها بود، کلاس‌های آشپزی داشت. اتفاقا من گفتم این خیلی خانم باهوشی بود، خیلی هم قشنگ حرف میزد. دوستان حرف زدن کار آسونی نیست. شما الان نگاه کنید همه اینقدر هی گفتن این شازده خوب حرف میزنه، خوب حرف میزنه، تا دو تا سوال ازش میکنن گیر میفته. ولی نیلوفر میومد برنامه‌های زنده، برنامه‌های معمولی حرف میزد، سخنران بود، سخنور بود، میرم مطالعه میکرد. ولی من و شما، من میگم من و شما که دیگران گله نکنن، ما اینا رو میندازیم تو به اصطلاح دامن آخوندا با حماقت خودمون.
با دشمنی خودم. امیدوارم این چیزی که گفتم به اصطلاح شما قبول کرده باشین. خب اینم از این، این بغل چقدر پر شده نمیتونم بخونم. خب اوکی. آره خب بیام ببینیم چیه این. بعد از آمدن این ساواکی احمق پرویز ثابتی، که خیلی ها میگن پرویز ثابتی به غیر از فرح و شاد مقصرهای اصلی انقلاب بودن، پرویز ثابتی هم یکی از اونایی بود که سرعت بخشید. سرعت چی میگن؟ این خوراک هم شما وقتی میخوری یه چیزی هست سرعت میبخشه به هضم غذا، میگن این اون بود. حالا آقای دلخواسته اگه اشتباه نکنم، با آقای دلخواسته با مسابقه کردم، مثلا من فامیل ایشونو با انگلیسی نشوندن، گفتم دلخسته، بعد گفت نه من دلخواسته هستم. گفتم اوکی. آدم بسیار دانایی، چیزایی که مینویسه خیلی هاشو من قبول دارم، خیلی هاشم خب ایراد دارم ولی استفاده میکنم. تفاوت دو دختر، این آقای دلخواسته اینی که عکسش میبینید سمت چپ این بالا، اینه این. تفاوت دو دختر، تفاوت دو فرهنگ. هر دو دختر فرزند دو جنایتکار می باشند. یکی پردیس ثابتی دختر پرویز ثابتی است و دیگری فاطمه صادقی دختر آیت الله خلخالی. اولی در آمریکا یکی از دانشمندان به نام زیست شناسی است و دومی در ایران استاد دانشگاه و از مدافعان حقوق زنان. اولی ستایشگر پدر و جنایت‌های اوست و با لبخندی در کنار پدر نمک به روی زخم کسانی که به دستور پدرش شکنجه می شدن می ریزد و دومی جنایت‌های پدر را محکوم می کند و از او فاصله می گیرد. اولی در بهترین دانشگاه‌های آمریکا تحصیل کرده و دومی در ایران. آیا تضاد بین این دو نوع نگاه به پدر به ما نمی گوید که فرهنگ اثرگذارتر از ژن است؟ آی دمت گرم آقای دلخواسته، شما چیزی رو گفتی که من وقتی یه سری احمق هی میگن که اینایی که 57 انقلاب کردن احمق بودن، میگم این احمقایی که شما میگی اینا 53 سال یا 57 سال زیر دست دو تا پادشاه پهلوی در سیستم آموزش پرورش اونجا درس خونده بودن. چرا این سیستم پهلوی بعد از نیم قرن این همه احمق تولید کرده بود؟ و چرا الان شما نشستی اینجا که جوونا تو ایران، مگه این جوونا جوونایی نیستن که تو حکومت آخوندی بزرگ شدن؟ البته من خودم جوابشو دارم. جوابش اینه که حکومت آخوندی مثل حکومت پهلوی نتونست صفحه های تاریخ قسمت مصدقشو پاره کنه، به خاطر که اینترنت بود. این بچه ها اون 57 ها نمیشن، ولی شما اگه بچه تو بذاری یه مدرسه هی ببینی رد میشه درس نمیخونه، مگه نمیری یقه مدیر و ناظم و معلم رو بگیری؟ مدیر و ناظم اون سیستم کی بود؟ وزیر آموزش پرورش؟ البته آقای منوچهر گنجی یه مدت بود، خانم نمیدونم چی بود اسمش، پارسا، فرخرو پارسا و دیگران، کاری نداری. مدیر و ناظمش کیا بودن؟ بابای شاه، خود شاه. چه کار کردن؟ شاه یه مصاحبه میکنه دیروز تا حالا در اومده، هی میگن ما نمیدونیم این مصاحبه کجا بوده. آقا این بود، انقدر زر زده که هست. آره گفته که من که با پول میانه ای نداشتم، ولی چه دروغ ها درباره من گفتن. آقا مردک، پسرت میاد میگه من در 17 سالگی 62 میلیون دلار پول داشتم. بعد آقای انصاری میاد میگه این دروغ میگه، 62 میلیون دلار یک قلمشه. بعد تو میشینی میگی من فلان، بعد میگه حالا انگلیسیش خوب بودا، فرانسه هم بلده، آقامون فرانسه هم بلد. یه مشت کسخل روانه دیوونه نشستن. ولی یه چیزی بهتون بگم، شاید وقتی من اینو بگم شما تعجب کنید. من امیدوارم رضا پهلوی همین جوری که الان سوار این یابو شده و دیگه کنترلش از دست خودش در رفته، یابو ورش داشته، اینه دیگه، سوار طرف رو یه چارپایی میذاری سوارش میکنی، بعدشون بدذاتی، حالا اون وقتا میگفتن یه فلفل میکنی فلان جای فلان، یه سیخکی میزنی به این یابو، این یابو این آقا رو ور میداره میره. یابوی حرکت این زن زندگی آزادی، آقا رضا سوارش شده، یابو ورش داشته. من امیدوارم این یابو ایشون رو ببره تا تهرون. کسی که تا دیروز میگو من هیچی نمیخوام و فلان، ببرن اصلا بگن آقا این کلید، این قصر، بشین از فردا حکومت کن و من ببینم این از فردا ساعت 5 صبح 6 صبح چجوری میخواد بیدار بشه، کونو گشاد، دل تنگ،
چهل و چند سال خورده و خوابیده و گوزیده، حالا میخواد بره سر کار عربا عمش. شما هم دعا کنید که این یابو تا تهرون وای نسه، این حاج آقا رو ببره به اون استبل کاخ و ببینیم چی میشه. خب این از این. امروز گفتم میخوام براتون این لایو رو تموم کنم. مقایسه صفحه اول روزنامه کیهان در جریانات اعتراضات، این من میام تو صفحه اینوری اینو تنظیم میکنم که شما درست ببینید، بعد باید برگردم کامرای دو، یعنی دوربین دو که اینجا هست، روشن کنم. بله، بعد براتون بخونمش. این اگه یه وقت این وقت فسفس میکنیم برای این. مقایسه صفحه اول روزنامه کیهان در جریان اعتراضات 57، 4 ماه قبل از سقوط حکومت، 3 آبان 1357، و صفحه اول روزنامه اعتماد در جریان اعتراضات 1401، همین روزا 24 بهمن 1401. ببینید الان هشتگ زده مهسا امینی، این ور نوشته موج بی سابقه آزادی زندانیان سیاسی. خب این روزنامه رنگی مال حالا. این بر سمت چپ 1126 زندانی سیاسی آزاد شدن. دوستانی که میگید زمان شما این زندانی سیاسی نداشتیم، مثل احمقی نژادی که میگه ما گی نداریم، 1126 داشت به روزنامه، به گواهی روزنامه کیهان خود شاه میگه آزاد شدیم. حالا چند هزار تا هنوز بودن بماند. برید یه مقداری تحقیق کنید، آبروی خودتون رو نبرید. بیچاره ها سوار این اتوبوس نشید، این اتوبوس مشتی مندلی که نبوغ داره نسندلی. یه آهنگ قشنگی هم درست کردن، اگه کسی لینکش رو داره اینجا بذاره. آقای سربی از خوزستان، ابراهیم اندیمش، به جناب عالی آرزوی موفقیت دارم. و آخ اندیمش چقدر جای قشنگی بود. آرزو محمد و قول ما لورها هم دو هواد، حالا هم دمیم دارم چی نوشتی. اصلا ممنونم و متشکرم از این که خوشحالم که شما از، حالا میگی اندیمشک هستی، یعنی الان داری از اندیمشک برنامه رو میبینی، یا این که مثل من که من میگم شیرازی هستم ولی لزوما نباید الان تو شیراز باشم. دوستان درباره بهروز وثوقی، چنگیز وثوقی صحبت کردم قبلا، هم درباره مثلا همایون شجریان که باباش خواننده بوده، یا کامبیز گوگوش صحبت کردم. من باور دارم اینایی که از پای یکی دیگه میخوان به یه جایی برسن معمولا نمیرسن، ممکنه یه مدت هم موفق باشن، لنگ لنگان قدمی بزنن، ولی آخرش مردم اینا رو میذارن کنار، اینا میرن دنبال کار زندگیشون. این دوست ما آقای مانی خورسندی الان بلاکش کردم، ولی بعد از این برنامه از بلاک درش میارم که این ویدیو رو هم نگاه کنه، مخصوصا اینجایی که این عکس هست. بذارید کامرای دو این عکس شما نگاه کنید. آقای هادی خورسندی، ببخشید مانی خورسندی که اسم منصور بوده گذاشته مانی، که یک کمی با اون هادی خورسندی و اینها دو تا برادر دیگه هستن، اونم همین جوریه، هر وقت چیزی میذاری فقط میاد ایراد میگیره و اینها. و من باید یاد میگرفتم، ببخشید اینو میگم، جواب احمقان خاموشیه، ولی دیدم حیفه، فکر میکردم اینا دوست من توضیح میدادم. هفته پیش من بعد از برنامه این عکس رو گذاشتم که عاقبت نفهمیدن این مرده است، این آقای مستر تیستره که الانم گویا رفته دبی زندگی میکنه، همش میخوره و اینها. مردک چند مدت پیش قلبش وایساده بود، رفته بود تو دستگاه، جاش نشده بود. و چپ نوشته عاقبت فهمیدن اون آقای فرهاد میسمیه، که من با دوتاشون مخالفم، هم با فرهاد میسمی با اون کاری که انجام داد، اعتصاب بی خودی خودشو ضعیف کنه در برابر آخوندی که قوی هست، و با خودت قوی کنی نه که خودت ضعیف کنی. و این مردک که میخوره و میخوابه و میگرده، خانمش هم برمیداره هی عظیم شهر اونش در چند مدت پیشم رفته در طرف های لار و جهرام و فلان اینا بمانه. این مانی خورسندی که اجازه بدید بهش بگم احمق نادان، برای من نشه چرا عکس خمینی رو نمیذاری، خامنه ای رو نمیذاری؟ گفتم اولا میخواستم ببینم فضول کیه، فهمیدم فضول تو هستی. دوما مرد ناحسابی، هفته پیش من عکس خامنه ای رو گذاشته بودم که نوشته بودم خامنه ای این رضا پهلوی، بعدم پوفیوز تو برو برنامه بساز هر گوی دلت خواست بذار. آخه تو اگه تو کانادا هنوز نفهمیدی که به برنامه گذاری تو نباید بگی چی بذار چی نذار، اون وقت تو میخوای ایران آزاد کنی، تو هم بهتره با این قیافه. آخه آدم بعضی هم وقتی هم به قیافه و قد و شکل و هیکل بند کنی میگن آقا اینا که دست خودش نبوده. آخه به این قیافه خوبه، به این هیکل رشیده، به چیت میای به
ما یه دو بارم برنامه بهش دادیم مجانی بیاد حرف بزنه، برنامه‌اش پخش کردیم. این آقا تو کانادا میخواست 100 دلار کانادایی بفرسته برای ما، نتونستی مرد حسابی، تو سیستم کانادا رو نتونستی سیستم بانکیشو استفاده کنی. آخر کار گفتم آقا من نمیخوام این پولو برای خودت، برش دار، برش گردان. گفتم نمیخوام، خجالت بکشین. حالا داداش دو تا شعر گفته و دو تا مجله درست کرده و اینا، که اون بیچارم همش این سلطنت طلبا دار. حالا اون به سلطنت و به شاه ایران گرفت، حالا از کون شاه رضا پهلوی میخوای بخوری؟ برو بخور تا جونت بالا بیاد، قیافت از اینم که هز زشتر بشه. برید به معنی خورسندی بگید همین الان سربی داره راجع به تو حرف میزن، چون بلاکش کردم ممکنه اونجا نتونه بیاد. عجب دیوانه های هستین. و شما یه فکری با خودتون بکنید، از موقعی که این 5 ماه پیش جنبش شروع شد، چند تا از دوستانی که حالا بعد از 40 سال تازه یاد گرفته بودید همدیگر رو قبول کنید، چند تا از اونا از هم جدا شدید. اینم نتیجه این جنبش زن، زندگی، آزادی. بعد برای من میگن آقا تفرقه ننداز. میگم مردک تو که فارسی بلد نیستی، تفرقه رو جایی میتونی بندازی که اتحادی درست شده باشه. یه قلوب قلوب. این چای احمده، به نظر من چای خوبیه برای چای پاکتی. این اگه صاحبش احمد ایرانی هست، چای احمد فکر کنم پاکستانی باشه. بله خیلی هم ارزونه، نقل 6-7 دلار 100 تاشو میشه بخری، یعنی هر چایی میشه 6 سنت. بعضی وقتا میاد تو سل میشه 4 دلار، 100 تا چای 4 دلار دونه 4 سنت. و مثل لیپتون نیست که رنگ پس بده، مثل باید بذاریش تا دم بکشه. خب در خود پادگان دکوه اندیمشک هستم. بابا دمت گرم، چجوری میبینی ما رو؟ مگه نمیگن اینترنت نیست؟ چه کار کردی؟ آنتن درست کردی؟ اون وقتا میرفتیم با این سیمای لباسشویی یه شیشه میذاشتیم، شیشه شیر پاستوریزه، بعد یه سیمی میذاشتیم اینجوری درستش میکردیم، دو تا سیم مال تلویزیون آویزون می‌کردیم که نخوام هی باریم اون بالا. اون بالا هم که یه آنتنی داشتیم، ما یه چوب دراز درست کرده بودیم می‌زدیم، بعد مثلا داداشون میگه خوبه خوبه، بعد ما میمدیم خراب میشد، میگه همونجا وایس، میگم بابا من که نمیتونم وایسم اینجوری که مثلا تو میگه آلفرد هیچکاک 2 ساعت نگاه کنی. خب این عکسو پاک کنیم. بله آقای مانی خورسندی، هر وقت کشیدی به هم یه کمی یه دوای استفاده کن که بیای بشینی برنامه بذاری، اون آخرش اولش وسطش عکس هر الاغی رو خواستی بذار. ولی من این برنامه رو درست کردم، شما میای یا استفاده میکنی یا استفاده نمیکنی. اگه استفاده کردی که معرفت داشتی، شعور داشتی، انسانیت داشتی، حمایت هم میکنی. دوستان حمایت یادتون نره، روی پیپل میتونید حمایت کنید، روی وسترن یونیون میتونید حمایت کنید. این روزا با شماره تلفن، با زل، با نمیدونم ونمو فلان اینا هست، ونمو نمیدونم، اینقدر برنامه هست میتونید حمایت کنید. این کسی که شعور داره لایک میکنه، سابسکرایب میکنه، حمایت میکنه. حالا کسی که پول نداره، یا عضو داره پول نداره، ولی آخه تو پوفیوز نشستی اونجا به من میگی چرا این نذاشتی 10 دلار بده تو من بذارم ببینم چه جوری خون از فلان جا در میافته. خب این از این عباس اس. آها عکسه آدم وقتی میبینه گریهش میگیره، ولی خب دیده بودیم این شعارا پشت ماشینای ایران. این یه نیسانه تو ایران، مثل که به این نیسانا همه به ماشین میگن نیسان آبی، چون همه رو رنگ آبی میزنن. بذارید من این اکثرم زاویهش رو درست کنم که شما خوب ببینین، برای یکم بغلاش سیاه بذارین. آها نوشته حالا همه جاش یا ابوالفضل یا ابوالفضل اینا، اون بالا نوشته حادثه شرم کن من بیمه عباسم. نگاه کنید این ماشین به چه روزی افتاده. آقا تا آبرو حضرت عباسم بردی، بعد وقتی شاه اومد گفت من حضرت عباس رو دیدم، من از اسب سوار کردم، میدونم حضرت علی رو دیدم اینجوری، بعد اون امام 12 رو تو کوچه دیدم اینجوری، ای کاش مردم آدم شده بودن دیگه، الان اینا رو پاک میکردن میریختن دور و خودشون رو اسیر این خرافات نمیکردن. چای دو غزال از خوزستان هست، مزهش چطوره؟ لیدیا بنونوتی، این فامیلی کجاست؟ بنونوتی. بله
مزهش چطوره؟ من که نمیدونم، شما داری برای من این استیتمنت، این جمله شما خبریه، سوالیه، چیه؟ شما جمله رو مثل خبری شروع کردی ولی آخرش یه علامت سوال گذاشتی. این کار اشتباهیه. شما مثلا باید بنویسید آیا چای دو غزال را امتحان کرده اید؟ بعد از امتحان مثلا به من بگید مزهش چگونه است. من یه دفعه نمیدونم چی شد واتساپ روشن شد. حالا من میخواستم یه صحبتی هم درباره آقای مسعود کردار انجام بدم، نمیدونم میتونم با واتساپ با آقای کردار تماس بگیرم. میست وولسکار 1 و 22 1 و 24 1 و 25 1 و 25. آقای کردار قربونت برم، کاکوی گلم، دوست نازنینم، من چند بار به شما گفتم از قبل باید قرار بذاریم. من تلفن دیگه مثل قدیم نمیذارم اینجا خوشحال بشم از اینکه 4 نفر دارن زنگ میزنن. ما از اون مرز گذشتیم. امروز من قرارم ساعت 1 بعد از ظهر با خانم نسترن زنوسی بوده. ضمناً من هفته گذشته یه برنامه داشتم ساعت 1 بعد از ظهر یا 3 بعد از ظهر هرچی با آقای فرزاد نیساری برنامه گذاشتم. باورم نمیشد این همه آدم شکایت کنن که آقای نیساری چرا اصلا دقت نمیکنه شما ازش چی میپرسی. برای خودش اومده شده مثل رضا پهلوی یه نوار ضبط شده همینجوری حرف میزنه. آقای نیساری شما بدهکاری به مردم، آقای بهرام آبتین شما بدهکاری به مردم، بیاین بگین شمایی که نامه نوشتین سفارت اون سفارت، بعد یه همچین شانسی گیرتون اومده بود چرا نشستید؟ حالا هر جا هستید، اروپا هستید، انگلستان هستید، استرالیا هستید، روسیه هستید، نشستید و نرفتید. شما فکر میکنید با نرفتن انقلاب میشه؟ من فکر نمیکنم. به همین خاطر میگم امیدوارم این یابو، این احمق رو ورداره و ببره استبل، نمیدونم، تهران، استبل سلطنتی، چون پدر بزرگم از تو استبل به جایی رسیده. آفرین از... بله تماس بگیر. آفرین از توضیح کوتاه. نه آقا الان ندارم چیزی که با شما تماس بگیرم، یه تلفن دارم، تلفن دومی من تو ماشینه، از بس تنبلم دیگه میزنم اونجا چارج بشه. یه تلفن دستی، تلفن خونه و اینام که دیگه ندارم. میخوای با فیسبوک، من حتی برای شما نوشتم از طریق اسکایپ یا فیسبوک از قبلش باید بگین آها مثل که اینم میشه، واتساپ هم میشه. بس ببینیم دوستان آقای کردار چی میگه. آها من میخوام آدیو کال. خب let's whatsapp access your microphone. اوکی خدا رو شو گرفت. آقای کردار شما اومدی یه چی یاد ما دادی؟ من نمیدونستم واتساپ ای بره چیزاش، اونای دیگه وسط یا اون بالا این بره. تلفن صدا میزد قطع شد، الان کم داره میزنه. آقای مسعود کردار روی واتساپ. درود شما جناب. به به آقای مسعود کردار بد اخلاق. ما رو به بد اخلاقی هم متهم کردید. اب نداره. چنان به من حمله کرده بودید که من یه کمی گیج شدم، گفتم نکنه ایشون برای یکی دیگه نوشته. حالا ولی اب نداره. اب نداره. حمله نکردم. یه چیزی برای من فرستادی من سر در نیاوردم. آها. بعد پیامده اون یه خودم درد دل کردم راجع به مسائل دیگه. قبول دارم یه مقدار حق با شماست، چون مثلا اون چیز مال خیریه که فرستادم، باور کنید بعضی وقتا هم اشتباه میفرستم. مثلا من 2-3 هفته پیش برای آقای شادانلو یه چیزی فرستاده بودم، به اشتباه نوشته بودم تو این برنامه درباره شما هم صحبت کردیم. این بنده خدا یه بار 2 ساعت رو نگاه کرده بود، پیدا نکرده بود، گفته بود خب لابد میسش کرده. دوباره 2 ساعت نگاه کرده بود، بعد برای من نش آقای سوربی من 4 ساعت گوش دادم جایش درباره من نیست. ازش عذرخواهی کردم، گفتم ببخشید 4 سال حرفای مزخرف منو گوش دادن، واقعا خیلی زحمت کشیدید ولی اشتباهی فرستادم. اون خیریه اشتباهی بود، ولی اون چیزی که شما گفتید خب در رابطه با بیزینس و پول و فلان و اینها، من که خودم به شما گفتم من بیزینسمن خوبی نیستم. من بارها حتی به همسرم گفتم اگه قرار بود یه روزی من یه مغازه باز کنم تو پاساژ دشتی، پاساژ کویتیا، پاساژ بحرینیا، تو خیابون سیمتی، سینما سعدی، تو خیابون پهلوی تهران، اگر 4 تا مشتری میمد چیزی نمیخرید میرفت، من افسرده میشدم، درو میکشیدم میرفتم مثلا کجا بود بید زرد یا میشناسیم آبعلی فلان. ببینید اون شما هستید که اگر با دوستمون مثلا با دوست مشترک اون میخواستین برنامه انجام بدید، تلویزیون استفاده کنید، منم میمدم همراه. قرار نیست همه هوش و شم و ذوق بیزینسمنی شما رو داشته باشن. من سخن کوتاه،
شما صحبت کنید. این اوضاع 5 ماه هم گذشت آقای کردار، شما چی میبینی؟ این دوستان چی میگن؟ شازده این بچه‌هایی که میاد جلو اسباب فروشی ذوق میکنه، این جایی که بستنی میبینه آب از دهنش میفته، دختره اومده میگه شازده من اگه از شما نپرسم بعد دوستان منو میکنن، ببخشید منو اذیت میکنن، میگه نه من خودم میکنمت، ببخشید من خودم اذیتت میکنم. خوشحالم که شما هم خندیدی. بگو آقا من گوش میدم. ازم بزرگ بهترین توصیف و راجع به خودت به عنوان یه بیزنسمن هم یالو خودت کردی. راست میگی، تو شمه بیزنسی بدتر از منه. این که هیچ، بریم بیرون از بیزنس. در رابطه با اوضاع فعلی جناب پارسا سوردی و بیرندگانتون در رابطه با موضوع صحبت کنیم که اونا هم خسته نشن از صحبتهای اضافه ما. درست بفرمایید، اوضاع فعلی بسیار بسیار به اصطلاح در تاریکی قرار داره و همه چیز سوال انگیز شده. اولا این بعد خدا شاهزاده اگر یه ذره میخواست درست عمل کنه، این تعداد افرادی که مثل قارچ یه شبه دور ورش جمع شدن، چه از هنرمندهای داخل، اونایی که تو تلویزیون ایران 43 سال کار کردن، از فلان رهبر خوردن، پول ساختن، همه چی، امروز اومدن بو کشیدن این بر نکنه داره اتفاقی میفته، چسبیدن به این بابا، هر جایی هم که میخوان میکشن. اون اتحاد کوچیکی هم که داشت میرفت شکل بگیره رو دارن داغون میکنن و همیشه اینطوری بوده تو این 40 سال. اگه یادتون باشه هر از چنگا یه سپاه پاسداران میفرستادن تو تلویزیون شهرام همایون، یکی میفرستادن پاسدار فلانی، خلاصه سر مردم رو گرم میکردن، همیشه توپ تو دست خودش بود. الان هم باز همون کاره کرده. متاسفانه این آقای شاهزاده به نظر من یک دونه مشاور درست حسابی دوربرش نیست و نداشته و نخواهد هم داشت. اینایی که دوربرش جمع شدن به جز اینکه بهشون ضرر بزنه چیزی دیگه ای نیست. دومی چیزی که میخواستم عرض کنم بازم ربط داره به آقای شاهزاده، اون اینه که خمینی وقتی داشت میامد ازش پرسیدن آقا داری میری اونجا شما فلان، من یه طلبه ای هستم که باید برم در حوزه علمی قم میشینم و فلان، اما وقتی اومد قدرت رو گرفت در دستش، به قول یارو چماق این کنترل مملکت رو گرفت، دیدیم که یهو چه دیکتاتوری شده، دست به چه جنایتایی زد. اما شاهزاده بنده خدا از رو سادگی بگیم، نمیدونم والا نمیخوام توهین به شخص ایشونا بکنم، یعنی اصلا به اونایی که طرفدارانشون هم نمیخوام توهین کنم، به هر حال هر کسی یه شخصیتی داره، یه عقیده و به اصطلاح سلیقه‌ای داره، ولی ایشون نه هنوز کاری شدن نه هیچی نشدن. ببینید چه تعیین تکلیفی برای مردم کرده. ایشون بخشی از مردمو از نیروی اشتباه نفرمایید، هم هموطنان، من دفاع از یه گروه خاص نمیکنم، من کلی دارم صحبت میکنم، یه بخشی رو به عنوان مجاهد که تکلیفشو روشن کردن که اینا هیچی، خط قرمز ایشونن، بخش چپ جامعه خط قرمز ایشونن، همه اینا رو گذاشتن، بعدم یه تهدید کردن مردم ایرانی که شلاق خوردن 1400 سال از این دین شیعه و فلان اینا چوب خوردن، به اضافه این 44 سال بعضیا 3 تا 2 تا 1 دخترانشون رو تیکه پاره کردن به طرز فجیع فلان کردن، بعد گروهی دفنشون کردن. به اینا میگه شما حق ندارین، به اینا بی احترامی کنین تحت لوای بخشش، زیرا که کوروش مثلا در زمان خودش به همه ادیان احترام میذاشت. درست میفرماین ایشون، هموطنان درست توجه کنید، خود اون کوروش گرامی عزیز که اینقدر دموکرات بود، اگر در اون زمان یک دین خاصی جنایت هایی که اینا کردن میکردن، آیا کوروش همه رو به یک چشم نگاه میکرد؟ آیا اونا رو میبخشید؟ من فکر نمی کنم. با عقل ناقص خود من هیچ کس جنایتی که این همه دستش به خونه یه ملتی از شروع این دین تا انتهاش که اینا باشن که به زودی هم میرن پیکارشون، اینقدر جنایت کرده باشه و خون ریخته باشه و چپاول کرده باشه و هر چیز زشت کار انجام داده باشه. نه، ایشون هنوز پادشاه نشده، رئیس جمهور نشده، امیدوارم بشه. من یه روز گفتم تو اون نوار 20 سال پیش وقتی ایشون پادشاه شد، بنده هم ایشونو پادشاه خطاب میکنم، به احترام یه ملتی که ایشونو میخوان بنده هم همونقدر بهشون احترام میذارم و اوبی میکنم. اما هنوز که نشده، ایشون خط قرمز کشیده، هنوز کیکی نشده. دیروز تو همون برنامه امید از ایشون میپرسه با تلفن که شما اگه میایین تکلیف این کردها که پرچم آوردن بالا و اینا
تکلیف چیه؟ میگه در مجلس مؤسسان اون موقع بعدا مردم تصمیم میگیرن که چیکار کنن. یعنی اینکه یه جوری الان با این جدایی طلبی کردها در خفا داره توافق میکنه. آقا یه کلمه بگو، یه کشور ایران داریم توش کرد و بلوچ و عرب و فارس و نمیدونم گیلک و فلان نداره، همه زیر یه سقف در فردای آزاد ایران یه قانونی رو ما وضع میکنیم که همه به طور یکسان از بودجه استفاده کنن، همه در رفاه کامل باشن. در اون موقع هیچ کردی هم دوست نداره جدا بشه، اما اینو نمیگه، دستو باز میذاره برای اتفاقات آینده. من نمیفهمم ایشون چه سیاست مداریه، این چه مشاوره. خب معلومه وقتی اون خانم مهسی قومی 4-5 ساله که اومده با ورودش هم به این آقا توهین کرد، مردم این ویدیوها رو ندیدن که این خانم برگشت که پدر دیکتاتوره، تو هم بچه همون دیکتاتوری، همه اینا امروز شده وزیر دست راست ایشون یا اون خانم هنرپیشه. اصلا ایشون چه کاری در تاریخ سیاست کرده؟ مردم من یه چیزی رو خدمتتون عرض میکنم، امروز که میگن این دو تا زبون صحبت میکنه و یکی سه تا زبون صحبت میکنم، فقط جهت آگاهی شما برای این طور افراد. شخصی در جامعه ما ایرانی ها هست، حالا اسمش هم میگم، باور کنید 7 زبون زنده دنیا رو ترجمه میکنه، بیشتر از 100 تا کتاب نوشته، 2-3 تا حقوق بین المللی، قانون بین المللی دنیا رو داره، نمیدونم بالاترین جیگر رو در بین ما ایرانی ها داره. زمانی که همه ما هیچ کاری نکرده بودیم، ایشون یه ناو جمهوری اسلامی رو هایجک بکنه تو آبهای آزاد و فلان این حرفا که بیاد برای وطنش یه کاری بکنه. در هر رشته ای که شما بگید ایشون صاحب نامه، ده ها روزنامه نوشته، ده ها گروه رو کنترل کرده، اینها تو سایه ایستادن، دم از خودشون نمیزنن، حتی نامشون رو زیاد نمیخوان مطرح بکنن. بعد یهو شما میبینی حالا آقای شاهزاده، خب به دلیل اینکه پدرشون شاه بوده ارثی به ایشون شاهزادگی رسیده، اشکالی نداره، حالا یه عده‌ای دوست دارن شاه باشه، ما هم نمیخوایم ضد اتحاد کار کنیم، اتحاد چیز خوبیه، ما هم مرهم میذاریم بود چشمون کوتاه میاد. اما این دور برای خودش، آخه اینا کیه؟ یه دونه از این آدمایی که من الان یه دونهشون نام بردم اسمشون هم میگم، آقای دانیل دانا، جمشید دانا رو برید سرچ بکنید ببینید این شخص 40 سال از چه قدرتی برخورداره، از چه تحصیلاتی برخورداره، نه به دروغ و دوند، یک عجوبه زبان 7 زبون رو زنده ترجمه میکنه. آقایون آخه چرا اینا باید تو سایه باشن و 4 تا از این خانوما هنرپیشه و فلان؟ من بارها گفتم برای آزادی کشور امروز ما تاریخدان نمیخوایم، ما پزشک عالی‌قدر الان نمیخوایم، ما نمیدونم در هر زمینه یکی هاروارد یا روی یونیورسیتی داشته باشه نمیخواد. ما امروز کسی رو میخواییم که 1 شهامت داشته باشه، 2 درستی داشته باشه، بک‌گراندش سالم باشه، سابقه دزدی و دروغ و دونگ و چپاولی ملت رو در خارج و در داخل نکرده باشه و نداشته باشه، و آگاه به علم امروز که بدونه چجوری ما رو به سرمقصد مقصود زودتر برسونه، که هر روزش که دیر بشه جنایت اینا همچنان ماشین آدم کشیشون داره ادامه پیدا میکنه، ماشین تباولشون داره ادامه پیدا میکنه، تمام هستی و نیستی شما رو به یغما میبرن. 1 ساعتش هم اگه امروز میتونیم، باید 1 ساعت جلوتر این کار انجام بدیم. در یه همچین فضایی داره وقت فقط برای آخوند خریداری میشه. با چه کسانی؟ همینایی که دوربر آقای شاهزاده رو گرفتن. آقای شاهزاده مورد احترام همه هست، بنده هم به احترام اکثریت جامعه بهشون احترام میذارم، اما امیدوارم مردم ایران از خردشون استفاده کنن. ما نمیخوایم در فردای آزادی تازه مجاهده بیاد به عنوان مخالف، چپه بیاد به عنوان مخالف، کرده بیاد به عنوان جدایی، خوزستان بیاد به عنوان جدایی، تازه شروع کنیم یه 30-40 سال هم بجنگیم. بابا الان تکلیفون رو روشن کنیم. آقای کهدار، آقای کهدار ببخشید، من دستم به خون خیلی مسائل آلوده شده اومدم کنار آقای شاهزاده وایستادم، از دو حال خارج نیست، باید از خودمون سوال کنیم، یا این شاهزاده حواسش نیست داره چیکار میکنه، یا عمدن داره میکنه. منظورتون آقای ثابتیه؟ منظورتون آقای ثابتیه؟ آقای ثابتی که یکی از اونا، یکی از اونا. حالا اجازه بدید، آقای مشیری یه برنامه‌ای داره، فکر کنم آقای مشیری هم یک کمی چون مسن شده شادم بیمار هست یک کم یادش میره، تو برنامه گفت که حالا یکی از این دوستان به من گفت، اسمم هم نگو،
بعد گفت وزیر آموزش پرورش. خب وزیر آموزش پرورش همه میشناسن، یا منوچهر گنجی بوده، اون خانم فرخرو پارسا که فوت شد رفته دیگه. در هر صورت گفت که گفته من سه بار رفتم خونه رضا پهلوی، هر سه مرتبهش این پرویز ثابتی اونجا بوده، حضور داشته. بعد خیلی ها گفتن آقا این عکس اصلا مال اینجا نیست، این عکس مال فلوریدان، این دخترش اشتباهی گذاشته. بعد یه دفعه ما دیدیم عکس بزرگ کردن توی تظاهرات بعدی، نمیدونم تو ایتالیا و فرانسه و اینا آوردن. و این دوستان یه زنگ خطری هست که واقعا مواظب باشین. ولی یه سوال من از شما دارم، چون شما یکی از اونایی بودید که درباره آقای نیساری هم انتقاد کردید، شما فکر میکنید مثلا افرادی مثل آقای نیساری که تو برنامه های قبلی میگفتن باید بریم بزنیم، تفنگ داریم، اسلحه داریم، ولی این پنج ماه هیچ کاری نکردن، اینا حقیقتا چی بوده؟ اون چیزا غلو بوده یا برنامه‌ای دارن نمیتونن به ما بگن؟ من که نتونستم از زیر زبون ایشون در بیارم، اقلا برنامهشون رو بفروشم با آخونده یه پولی بگیرم. چی فکر میکنید درباره این دوستانی که دوربین که میبینن میان مثل اون آقای فولادوند هم میگو ما لورا هممون تفنگامون تو نمد، روغنم ماریدیم، اینا هنوز با تفنگ M1 و نمیدونم چیز فکر میکنن میتونن برن مبارزه، در صورت که یه شیشه بنزین و نمیدونم صابون خیلی بیشتر تأثیر گذاره. به این دوستان شما چی میگید اگر اونا الان داشته باشن؟ ببینید بعد بفرم. ببینید آقای سربی، من شخصا شخصیت درون من واقعیت اینطوری هم، یعنی اینطوری ساخته شدم. من به تمام کسانی که حتی اونایی که تک نفره دارن مبارزه میکنن و برای خودشون یه عقایدی دارن، یه سلیقه‌ای دارن و طبعا تو این 44 سال یه راه روشی هم هر کی به عقل خودش به یه راهی رسیده، من برای تمام اینطور افراد احترام قائلم. از اونجایی که میگم باید از اون کوچیک رو به حساب آورد تا اون بزرگتره که راه روش بزرگتر و بهتری داره، همه اینا رو باید به حساب آورد. و اگر اعتقاد به اتحاد ملی داریم نمیتونیم هیچ کس رو دفع بکنیم. آقای نیساری هم در جای خودش، این بند خدا هم داره فکر میکنه داره یه کار درست انجام میده و میخواد برای وطنش مفید باشه و چند تا یاری هم اگر دارن اونا هم همینطور. من اساسا مخالف هیچ کس نیستم که بخواد در راه وطن کاری رو بکنه. اما خب سوال همیشه هست، هموطنان هم که انفرادی دارن مبارزه میکنن، چه حزبی چه گروهی، باید اولین چیزی که یاد بگیرن به طرف مقابل این حق انتقاد و سالم زیستی بحث و مناظره رو بدن. اگر مسعود کردار میگه، فرض کنیم حالا اسم آقای نیساری رو آوردی، آقای نیساری به نظر من در عمل زیاد نمیتونن پیش روی بکنن به دلایل خیلی زیاد. ابزار لازمه، چاشنیش سیاست جهانی شناختن لازمه، چاشنیش مردم داخل در زمان امروز، و امروز نه 57، امروز دنیا عوض شده، جوانای ما هم عوض شده، مردم ما هم عوض شده، باید با زمان آگاه باشه و خیلی فاکتای دیگه که الان جای وقت من نیست که بیام وقت شما رو بگیرم. باید همه اینا رو بذارن کنار، بعد جایگاه خودشون رو بهتر پیدا میکنن. من مسعود کردار، شما اطلاع دارین دیگه، 20 سال پیش من جلوتر از همه یه برنامه ای رو دادم، در دو قسمت بود، قسمت اولش که نوار کردم فرستادم خدمت شما. اون موقع هم بنده همیشه گفتم، الانم میگم، بازم خواهم گفت، هرگز در جایگاه رهبری نمایندگی مردم نبودم. من طرحی رو سالیان سال فکر کردم، شناخت کامل از جمعیت ایران داشتم، چون به هر حال نمایندگی 3-4 هزار تا رو برای 15-16 سال داشتم، تمام جاها مردم رو میشناسم، مردم بعضیا منو میشناسن، یه طرح خوبی رو ارائه دادم، نصف شد، نصف دیگه هم برای این بود که چجوری حالا اینا رو بیاریم پایین، نیرویی رو که انتخاب کردیم بره جایگزین ایشون بشه که هیچ نوع قتل و جنایتی انجام نشه، هیچ کس ضرر و زیانی نبینه، بلکه همه به طور مساوی از اون طرح جدید ما بنفید ببرن و ما آخرین کسانی بودیم که برای خودمون چیزی میخواستیم. بله. اجازه بدید من به مردم بگم، به بیننده ها بگم که اون ویدیویی که شما میگید با همین اسم مسعود کردار اگر روی یوتیوب کلیک کنن موجود هست و جالب حرفایی که شما 20 سال پیش زدید. من یکی از اونایی هم که بارها به شما گفتم، الانم در حضور دوستان میگم، به نظر من شما و دوستانی که مثل شما فکر میکنن که اون موقع طرفدار انجمن پادشاهی و اینها بودید، باید بیاین صحبت کنید که یه نفر
مثل جمشید شارمت نشه نماینده. راستی درباره اون چی فکر میکنی؟ آیا به راستی فکر میکنی آخونده اینو اعدام میکنن و چرا سی ماه صبر دادن برای کسی که اینقدر پرونده ازش دادن داشتن، پرونده هایی که خودش برای خودش درست کرده، اعترافاتی که در کالیفرنیا در برنامه آزاد از خونه خودش از آفیس خودش درست کرده، چرا آخونده سی ماه صبر کردن و چرا حالا میگن میخوان ما اعدامش کنیم؟ بله، عرضم به حضور شما، من قبل از اینکه این جواب بدم باید عرض کنم من فکر میکنم شما با من هم عقیده باشین، دوستان و هموطنانتون با من هم عقیده باشن. من به طور کلی با اعدام کردن شخص به طور کلی مخالفم، چرا که ممکنه 90% یه مسائل ما ببینیم 10% تو قضاوت نبینیم، بعد که یارو رو بکشیم تازه متوجه بشیم ای دل غافل این بدبخت بیگناه کشته شده. از این رو با اعدام مخالفم، این شخص نظر بنده است. درست؟ در رابطه با مسائل سیاسی آقای سوربی و هموطنان، میدونیم که سیاست بسیار بسیار چیز پیچیده‌ایه و هزار سر داره و اگر قرار بود که ما ازش سر در بیاریم ما پارت آف اون سناریویی بودیم که برای دیگر کشورهای دیگه نسخه می‌کشیدیم. ما هنوز اندر خم یک کوسه ایم، یک سر سیاست شاید خیلی زور بزنیم بتونیم بریم. من نمیدونم چرا جمهوری اسلامی یک کسی رو که میگه 12 نفر با دستورش کشته شده، بمب گذاشته شده، این حرفا به قول شما در جایی که جوونو تو خیابون گفته مرگ مثلا بر خامنه‌ای میگیرن زرت میبرن میکشن، یه همچین کسی با این همه سند و به قول شما این همه مدت نگرداشتن، اینا سوالای زیادیه که من نمیخوام اینجا مطرح کنم، البته جوابشو دارم ولی جاش اینجا نیست الان صحبت بکنم. ولی میخوام اینو بگم به طور کلی، اولا کسی که تو راه مبارزه پا میذاره اگر واقعی و راست این پا میذاره اولین چیزی که باید قیدش که بزنه جونشه، پس بنابراین اگر گیر افتاد در راه وطنش باید جون ناقابلش رو بده، اینو از روز اول باید بدونه. دوم این که اگر کسی باد میکاره جناب سوردی باید منتظر طوفان هم باشه. بله. باید اینو بدونه این بادی که الان میکاره پشت سرش طوفانه. وقتی کسی تو کشور خارج همونطور که شما توضیح دادید من انگشتمو بگیرم به طرف شما بگم دفعه دیگه این کارو کنی میکشمت، اینجا تو کانادا مینیمم 2 سال شما رو میندازن زندان. بله. میگی چرا؟ میگه اگه با چاقو اونو میزدی شاید 6 ماه زندان بودی، ولی اینطوری که تهدید کردی معلوم نیست میخواست اینو با چاقو بزنی یا میخواست آخر بکنی. آفرین آفرین، دقیقاً برسه به شما بیای کانادا شما یه شناختی. بله قبول کردم با این تهدید کنی پیشرفته اینا. بله. یه همچین تهدیدی اعلام به بمبگذاری و فلان که آقا همونطور که شما گفتی یا از مغز ایشون بیچاره دچار بیماری شده بوده یا این کار کرده، باور کنید من اگر فرصتی پیش بیاد که با خانواده ایشون صحبت کنم میگم برید این را، میدونید که اینجام هست، اینجا طرف زنشو میکشه بعد میگن که جنون آنی، جنون. بله. آنی. بعد یه چیز دیگه هست میگن بعضی از عشقها باعث اون جنون میشه. این باید از راه این که آقا این بیچاره مریض بوده این آخر فلان و الا این همه عمرش ممکن اصلا تفنگم فقط توی عکس ها دیده باشه، اصلا این برنامه ها چیه اینا. ولی برای من خیلی جای سوال بود که چگونه اینو سی ماه نگه داشتن. از اون بالاتر این بود که مثلا افرادی مثل خانم مهرانگیز کار، شما خیلی قشنگ گفتید، اتفاقا من برای خانم کار نوشتم خانم کار من خودم مخالف اعدامم، به همین دلیلم میگم امیدوارم اینو اعدام نکنن که تو زندان اولا فکر کنه که چه بلایی به سر خانوادش آورد، بعد دیگران ببینن که آقا اینجوری نیست بکشنت بالای دار یه دقیقه زجر بکشی بمیری، چون اونا رو که اعدام میکنن حقیقتا اون 10 دقیقه حالا 10 دقیقه هم قبلش ممکن تو خودش خرابی کنه و بمیره، ولی خانواده‌اش بیچاره زجر میکشن. میدونید بعدی که اونا میرن خانواده‌ات پشت سرته، یک دختر به این زیبایی یه پسر به اون جوونی منتظر گذاشتی، بعد اینا اصلا خبر ندارن تو چی میگو. الان من اینجا نشستم درو بستم، همسر من، پسر من، دختر من که نمیدونی من اینجا چه غلطی دارم میکنم، هی بیای هی باد ورت داره، حالا چون این دوربین روشنه همشون هم رفته بودن یه مش دوربینای کهنه تلویزیونای قدیمی رو خریده بودن، این دوربینه بزرگ میشد اینا خودشونو بزرگ میدیدن. نه آقا تو کسی نیستی، تو یه نیم ساعت رابری نفست بند میافت باید زنگ بزنیم 911 با اکسیژن بیاد سراغت، بعد هی میشینی اونجا جناب سوربی جانم.
من فیلمی که این خانم زینا تهرانی از ایشون پخش کرد، اون فیلم بزرگترین مدرک برای این بیچاره که بزنن ایشون وقتی من این فیلمو دیدم اولا متوجه شدم که پارکینسونز داره، یعنی دستش میلرزه، کفش میلرزه، درست. ولی میخوام جلوتر از این برم. ایشون وقتی به انجمن پادشاهی پا گذاشت یه کاری انجام داد، ایشون هم سالهای آخر اومد تو انجمن پادشاهی، که ما یعنی بنده و عده‌ای از باخردان انجمن پادشاهی که من باشون تماس گرفتم متوجه شدیم که ایشون یه کار زشت بدی کرده در فراخور انجمنی که دم از فرهنگ و مذهب و تاریخ میزنه، فراخور حال این انجمن نیست. ورود ایشون با کاری که کرد، من اولین کسی بودم که اعتراض کردم، به شخص اون آقای فولادبند اعتراض کردم، ولی آقای فولادبند ترتیب اثر نداد، با بچه های خوب انجمن که خیلی باخرد بودن به طور شورایی شخصا مشاوره کردم، باز همه زور آوردیم. آقای فولادبند میگفت خودت به این توضیح بده، میگفتم آقا شما صاحب این انجمنی، شما مسئول این انجمنی، شما باید بهشون بگی این سایت رو ورداره، این کار نادرستیه. متاسفانه مورد قبول واقع نشد. من از همونجا آقای سلمی متوجه شدم این شخص بیمار روانیه. من برای قاطع میگم اینو، که 20 سال پیش روانشناس آقای کردار 20 سال پیش داره، از نظر فیزیکی هم که پارکینسونز گرفته. نه میگم شما 20 سال پیش که سالم بوده اینو گفتی، شما 20 سال پیش که سالم بوده اینو گفتید، حالا به قول من پارکینسون، من گفتم اپیلپسی، پارکینسون هم گرفته دیگه، مزید بر علت شده. آقای کردار، حالا که ما شما رو اینجا داریم، اجازه بدین دوستان درباره شما نظر میدن از ایران و از جای دیگه. نوشتن که این آقایی که داره صحبت میکنه واقعا از فضا، آقای به نام ابراهیم نوشته، واقعا از فضای داخلی ایران بیخبره. دوری از جامعه داخلی باعث شده خیلی ها از ایران و ایرانی حرف بزنن که اصلا وجود خارجی نداره. عمو جان نمیدونم شما اطلاعاتتون رو از کجا کسب میکنید. خب ما اینو کوتاهی این دوستان میدونیم، شما وقتی نمیان به ما بگین چه خبره، ما هم هرچی دلمون میخواد در موردش فکر میکنیم. شما نظرتون درباره این آقا که میگه شما از ایران بی خبر هستی چی فکر میکنی؟ چی میگی؟ من خیلی خلاصه جواب این هموطن رو بدم. دوست عزیز، اگر 50 سال پیش یه همچین اتفاقی میافتاد، شما این حرف رو میزدید، من کاملا به شما حق میدادم، میگفتم ما در خارج از کشوری متاسفانه از بعد حادثه و مدتی است که دیسکانکت شدیم، قطع رابطه داریم با ایران و هموطنان خودمون و اطلاعات کافی نداریم. میگفتم حق با شماست دوست من. اما یادمون نره گرامی، امروز این تکنولوژی، همین تلفن آیفون و نمیدونم سامسونگ و اینطور چیزا که در اختیار من و تو گذاشتن، هزار برابر بیشتر از اون موقع، ما لحظه به لحظه میتونیم در اقصا نقاط شهرهای ایران، دهاتهای ایران، در تمام مراکز هر اتفاقی میفته، ثانیه بعد به اطلاع ما این جام جهان نما میرسونه، هم میتونیم بشنویم هم میتونیم ببینیم. این چیزیه که شما دوست من باید توجه کنیم. ما بیخبر از شما هموطنان نیستیم، حداقل ماها که دلمون در گروه شما هموطنان و شما کشور عزیز ما، مادر همه ما هستید، ما لحظه به لحظه داریم شما رو دنبال میکنیم. ما اینجا نیومدیم خوشنشینی اختیار کنیم و بخوریم و بخوابیم و ماشینای شیک بخریم و به رخ هم دیگه بکشیم. اینها فقط اون دزدانی هن که مال و ثروت و همه چیز شما رو به یغما بردن، آوردن اینجا، هی انعکاس میدن به شما ایرانیا که متاسفانه خائنین هم سریالش و فیلماش رو میسازن به شما ها نشون میدن و شما این جبهه رو با افرادی مثل من و امثال من، نمیگم همه مثل من هم، ولی ما جز اون افرادی که شما بدبین هستید نیستیم. پسرم، برادرم، خواهرم، مادرم، پدرم، شما روزی اگر آفریدگار جهان اون عمر و وقت رو به ما بده و ما برسونیم خودمونو به دریای بیکران شما، ملت شریف زحمت کش ستم دیده شلاق خورده 1444 سال، خواهید دید که کسانی بودن که خیلی جلوتر از شما، حتی بیشتر از شما، دلشون برای شما میسوخت. بله آقای کردار، اجازه بدید من از شما تشکر کنم. به آخر برنامه داریم نزدیک میشیم، ولی از شما یه قولی بگیرم که یه برنامه از قبل تعیین شده که با شما شروع کنیم، بشینیم تلفن یا حتی این به اصطلاح
دیالوگ بغل یا چیزم باز باشه، دوستان سوال کنن، شما پاسخ بدیم، با همدیگه یک گفت و شنود دوستانه داشته باشیم. بازم از شما ممنونم، ممنونم که تلاش کردی بالاخره این ارتباط برقرار بشه و حالا من فهمیدم با واتساپ هم میتونیم روی برنامه ها برنامه داشته باشیم. خیلی ممنون دوستان عزیز. آقای مسعود کردار روی یوتیوب اسمشو بنویسید، یک ویدیوی 2 ساعته از 20 سال پیش ما بالاخره تونستیم چند ماه پیش از ایشون این ویدیو رو به دست بیاریم. غنیمته اون ویدیو رو ببینید، ببینید کسانی با مقایسه کنن با امروز. دقیقاً همین می‌خواستم بگم، ببینید کسانی بودن یک دهم اجرا، بله کسانی بودن که از 20 سال پیش می‌دیدن که چه میشه، گفتن ولی گوش شنوا نبود. آقای کردار ممنونم از شما، بعدم باز با شما تماس میگیرم با هم صحبت داشته باشیم. جناب سرویس سپاس از شما، سپاس از بینندگان آگاهتون، شنونده‌های آگاهتون، از همه عذر می‌خوام وقتشون رو گرفتم. برای همه آرزوی سلامت و موفقیت و پیروزی میکنم. ممنونم از شما، خیلی ممنون، روز خوبی داشته باشید. دوستان عزیز با آقای کردار بودیم و اسم ایشون رو روی فیسبوک یه بار دیگه عکس رو من نشون بدم. اینجوری اگه بنویسی بر رو فیسبوک من نمیبینم ایشون خیلی فعال باشه. حتی الان یکی از عکس‌ها دیدم، یکی از دوستاشون نوشته مسعود جان خیلی وقت ازت خبری نیست، خواستم برای آقای کردار بخونم، بعد دیدم زیرش نوشته مال 6 سال قبله، حتی ایشون جواب دوستش رو هم نداده. دوستان صفحاتی که فعال نیستید ببندید، چون مثل این میمونه که آدرس بدید به دوستتون، اون بیاد اونجا و شما نباشین تو اون خونه. متاسفانه این فیسبوک و اینستاگرام و تلگرام و اینها این کارا رو انجام داده. باور کنید خود من با خانم نسترن زنوسی وقتی صحبت میکنم بعد میگه حالا براتون تو تلگرام فرستادم، میگم خب خانم ما الان با فیس با چی با تکست داریم میفرستیم، همینجا بفرستیم. میگن نه طولانیه، میرم تلگرام، بعد که برمیگردم میگم حالا براتون پیام گذاشتم توی واتساپ. ما مردم دیوانه شدیم، یعنی عملا دیوانه‌ای هستیم که همه فکر میکنیم عاقل هستیم. و اما یکی از دوستان نوشته که آقای سربی من ندیدم شما درباره پرویز ثابتی در تظاهرات لس آنجلس در من گفتم، ولی خب دیگه خیلی کشش ندادم چون مطمئن نبودم کجا بوده، چی بوده، عکس چجوری منتشر شده. ولی بعد از این که پرویز ثابتی اومده بوده تو اون تظاهرات، اولا برای یه آدم 80 حتی اینو گفتم، گفتم شاهین سوال کرده که این عکس برای آدم 83 سال نمیخوره، گفتم خب اینا خوردن و خوابیدن، 44 سالی هم که اینجا بودن با اون پولایی که رضا پهلوی و دیگران از CIA گرفته، هی نمیدونم بوتاکس بزنه و بگرد و خوش بگذره، مثل منو شما نرفته تو آفتاب کار کنه. برای شاهین نوشتم مثل تو کنار تنور پیتزا نبوده. گفت باور کن بچه‌م وقتی منو می‌بینه میگه چرا بابا دستت سوخته. آقای موثقی هم اینجوری بود. در هر صورت دوستان بله نوشته من نه من صحبت کردم، چیزی که از من چون از هر دری سخنی میگم خیلی تون میگذرم از موضوعات، چون اهمیتی هم اینا ندارن. شما باید یه نگاه پانورامیک داشته باشی. دیدید این اسبایی رو که میخوان بچرخونن توی اسداری میگفتن که میچرخن روغن میگیرن، آسیاب فلان اینا، اینجاهاشو میبندن یا حتی کمپلیتلی چشمشو میبندن که سرپرک به قول ما شیرازی ها یا سرگیجه نگیره. ولی اونایی که میخوان دنیا رو ببینن حتی اینجوری میبینن که باید شما فقط 90 درجه و 120 درجه نگاه نکنید، حتی 180 درجه گاهی وقتی هم سرتون رو بچرخونید بشه 270 درجه، گاهی وقتی هم با آینه پشت سرتون رو ببینید که بشه 360 درجه. این نگاه اگه شما اونجوری انجام بدید پرویز ثابتی دیگه توش نیست. آقای کردارم قشنگ گو این تنها نیست که شما برید ببینید اطرافیان این، حتی اطرافیان فرح، چند مدت پیش اون آقای از چیز یزدی گفتم بهتون اینجا برای مدرسه بزرگداشت گرفتن و فلان، بعد جمهوری اسلامی گفت آقا این که تو خونه فرح پهلوی بوده و اینا جاسوس ما بوده، خودش اومد صحبت کرد، یا آقای به نام یزدی خودش پدرش اینا همه جاسوس بودن. و اما ایشون نوشته چرا آقای اکبری نوشته، آقای اکبری دخترش وکیله تو آلمان، اینایی که هی میگن شاه دو تا زبون بلد بوده، شاه اگه زبون فلسفه رو بلد بود، زبون منطق بلد بود، زبون سیاست بلد بود، هرگز با اینا صحبت نمیکرد. حالا چه فرانسوی بیاد، چوسی بیاد، فرانسوی بلدم، دو تا زن بخواد تور کنه برای این فندک بزنه برای اون، یا چه انگلیسی هی به طرف بگی شما ماشین 3000 دلاری رو کردین 15000 دلار، من آخه مردک تو چیکاره بودی که نفت و اوپک و تو نمیدونم باز کنی؟ جمشید آموزگار
مترسک زشت انگل، حالا هم استانی ما هم بود، بچه استوانا ببینید چه خیانتی کرد به نیریزیا چون استعباناتی بود. ببین جاده رو چی کار کرد. بگذاریم، این دوستمون نوشته که من ندیدم، خب اینو خوندم، این آقایی که صحبت میکنه اینم خوندم، نوشته چرا راه دوری میری، دختر من 5 تا زبان بلده. ببینید ایشون چون وکیله نیاز داره، خب آقای چیز گفته که خانمش زبان ترکی میدونه، آقای اکبری، خب خودش هم زبان شیرازی میدونه، پس شد فارسی، ترکی، آلمانی، یه دو تا زبان دیگه هم یاد گرفته، چون اونجا وقتی یه نفر میاد کار پناهندگی یا کار هرچی کار دادگاهی داره باید بدونی. این زبان دونستن که نشد هنر، هی زبان میدونه، زبان چه کار کرد؟ ای کاش لال بود. اگه لال بود ممکن بود هنوز شاه بود. همین حرف زدن پشت مغز خالی این زبان سرخ سر سبز داد بر باد. خب جمعیت ایران 85 میلیون، در این اعتراضات در کل ایران 200,000 نفر نیومدن. اینو آقای ارچی شیخی هم اگه اشتباه نکنم گفت، آقای سوربی جمعیت تهران 16 میلیون نفر بوده، یه جا شما ندیدی که 5,000 یا 10,000 نفر بیان. حالا این تلویزیون ها هی نشون میدادن، هی اینا میگن اونا فیلم ها رو کپی میکنن و رتوش میکنن و دروغ میگن و فلان. خود اینا ببینید الان این فیلم ها رو چیکار میکنه، نشون بده در خبازی فلان فلان، یه فیلمی گذاشتن نمیدونم متروی تهران بارون اومده آب وایساده اونجا، آب وایساده رو کاشی ها. برید مترو اینجا ببینید زنه داره شنا میکنه که بیاد ازش بیرون، گیر افتاده. همینجا این قطار چند روز پیش، قطاری که این محصولات تمیز کننده چی بهشون میگن، کلوراید و این چیزها چی بهش میگن، اینقدر اسمای مختلف، ببین چه فاجعه ای شده. اینجوری نیست، ولی ما شدیم یه مشتی لوس و عزیز نازی. آقا فرشید تلویزیون انگو، من اینو برای شما فرستادم، پر چی گزارشگر خوب من و تو. اولاغ نمیدونه، آقا اون گفت شماها گزارشگر خوب ما هستین، برای که خرین مجانی براش فیلم تهیه میکنید میفتیم برنامهش بر میکنید، او از شما میگی من این فرستادم برای برنامه گزارشگر خوب. نادانیم دیگه، اونا هم از نادانیمون استفاده میکنن. آقای فرشیدم رشتی زبل کلک رشتی زده به اینا، نگاه کنید نمیدونم 4 نفر داشتن تو حال دیگه پاهاشون هم نشون میده، 4 نفر پا نشون میده و هنوز تظاهرات. یه نفر از او برای نمیدونم آپارتمان میگه برق بر خامنه ای، یکی دیگه هم از این برمی داد میزنه همون که فیلم برداری میکنه میگه برق بر خامنه ای. خب این شد انقلاب. آقا ما انقلاب رو دیدیم. یه دوست من که هفته پیش دیدمش تو مطب دکتر، گفت آقا تو نمیاد، من وقتی میرم همه جا رو نگاه میکنم. گفتم تو فقط میری نگاه میکنی ببین کی میاد کی نمیاد، تو برو کارتو بکن، بعد من برای چی بیام؟ من سرباز زیر دست پدر شما بودم در هوابرد شیراز، مأمور حکومت نظامی، برو از بابات که زنده است هنوز از بابات سوال کن چجوری انقلاب شد. اینجوری نبود که 4 نفر بیان، حتی مامان باباشون باشون نیان. این بچه ها نتونستن پدر و مادر خود رو قانع کنن که من دارم یه راه درست میرم. یا اون بیچارهایی که برای بنزین، آقا بنزین گرون شده، باید راننده های تاکسی بیان خیابونا رو ببندن پدر آخونده در بیارن. ولی باز برمیگردیم به این دوستمون که ویدیو قشنگی درست کرده، میگه از لحاظ اقتصادی آخونده ممکنه از بین برن، هی دنبال این مزخرفات نمیدونم اسرائیل میخواد همین اسرائیل و آمریکا. آمریکا دیدین چه توفی انداخت تو صورت همه ما ایرانی ها، خودشون ایران پاسدارا رو گذاشتن جزو لیست، به انگلستان میگی نذاری جزو لیستا که ما یه رای داشته باشیم با اینا، برید خودتون درگیر این خبرها بکنید، همش خودتون رو نبندید به گزارشگر خوب من تو. دیروز داشتم یه جا رد میشدم، یک دود سفیدی داشت از یکی از این کارخونه ها میمد بالا، به همسرم گفتم الان فیلم بگیرم بفرستم به گزارشگر من تو، بگم آقا نگاه کن چه جوری دارن مردم مسموم میکنن، بعدم بگم این بالای کرج. روزایی که ابریه تمام این کارخونه‌ای که اینجا کار میکنن، حتی اگر صافترین هوا رو از اگزاستشون بدن بیرون، از دودکششون بدن بیرون، سفید و به صورت مه و غبار و اینا. بگذاریم که تو ایران دارن مازوت میسوزونن، بگذاریم که تو ایران ماشیناش داره سرب میسوزونه تو خیابون مردم رو داره میکشه، ولی این ایرادایی که شما گرفتید انقدر مسخره است که دیگه مردم اونا رو میگن بابا اینم مثل اونه. در هر صورت بازم ما نتونستیم خط فرق چیه؟ طرف برای پسرش توضیح داد خط فرق، هیچ وقت رفتی تو استخر؟ گواره
گفت اگه رفتی زیر آب اون خط فقره، اگه بالای آب بودی تونستی نفس بکشی این بالای فقره. به نظر من بهترین توضیح اینجا نوشتم دلار شده 50 تومن چون این پریروز بوده، الان گویا داره به 60,000 تومن میرسه. ایدی شاه به مردم دلار 69 تومنی 69 زاری. این یکی از احمقانه ترین مقاله های دوره شاه بود. ایدی دولت به مردم دلار، آخه مگه مردم هر روز میرن دلار بخرن؟ الان یکی از اشتباهاتی که این آخوندها کرده و منجر به سقوطشون ممکنه بشه همینه که میگه هر یه نفری با کارت ملی میتونه بیاد 5,000 فلان بگیره. آقا اصلا طرف پول نداره که زندگی کنه، وقت تو بخوای بهش دلار بفروشی، ولی مردم هم میرن میخرن. ماشینش میره میفروشه دلار میخره، ماشینش میره میفروشه طلا میخره، چون میگه این ماشینه نمیدونم قیمتش فلان میشه ولی دلار طلا میمونه. حالا ببین چجوری یه دفعه ممکنه آخوندا پدر اینا هم در بیارن، همه این دلارایی که این چند روز فروختن قلابی بوده باشه. نمیدونم والله چی تو مغز اینا میگذره، من نمیدونم. کافیه یک دادگاه به جمعیت موافقان نظام وفاقی در دو اول بندازن، بعد قضاوت کنین جمهوری اسلامی رفتنیه یا نه. کلک مرغابی، میدونی که کلک رشتی میزنن همون کلک مرغابی، شما درست میگی. رشتی ها خیلی آدم های باهوشی هن. بعد خیلی آدم های پیشرفته هستن، حالا یا به دلیل اینکه شمال ایران بودن، نمیدونم با روس موسا چی بودن، میدونی این جوکایی هم که براشون سختن از اینه که اینا اینقدر فرهنگشون اوپن بوده، باز بوده. من یادم سالها پیش که رفتم اونجا، اونجا زن سالاری بود. درست زنه میمد تو مزرعه کار میکرد، ولی زنه این چوبه رو میذاشت با اردکا داشت میره علی آقا بیا اینجا این کارو بکن، علی آقا برو اونجا اون کارو بکن. کلک مرغابی وقتی اینا میخواستن برن شکار مرغابی، همین مرغابی های چوبی قشنگ رو درست میکردن روی آب میذاشتن، صدای مرغابی در میبرن، همین کاری که الان شکارچی آمریکا میکنن. حتی سوت ساختن که اون دستگاه رو بیاره، فیلم ساختن، فیلم سریال. اون موقع رشتی ها این کار میکردن، میشنستن اون فروشگاه هایی که به شما کت کباب میداد و گوشت مرغابی، مثلا این مرغابی رو از پشت همون رستورانش، از حالا یا لیک یا دریاچه هرچی میگرفته، چیزای چوبی درست میکردن، رنگ هم میکردن میذاشتن، بعد مرغابی ها این صداری که میشنیدن میدیدن به به دوتا مرغابی اینجا، ما هم بریم اینجا جای امنیه، اینا که میمدن میگرفتنشون. کافیه یک نگاه این دقیقا من نمیتونم بخونم، دقیقا باترهنگن باقرهنگن، من نمیتونم اینو بخونم، ببخشید. یک دوستی هم لیدیا نوشته که شما معلم املای خوبی هستید، خیلی ممنون از شما. املا تا نوشته نشه غلط نداره، املا باید نوشته بشه، یه دوست خوب یه معلم خوبم باشه که غلط ها رو بنویسه. ما داریم زبان زدی که میگه املای نانوشته غلط نداره. آقای اکبری به دختر گلت سلام منو برسون، بازم بگو بیا بشین، هر وقت شما خسته شدی بذار من حرف بزنم که اون لهجه خوب شیرازی رو ایشون فراموش نکنه. و اما من یه مدت این فیلم‌ها رو نگاه میکنم که هی میگن مردم گرسنه هستن، هی میگینیم مثلا مخصوصا تو تهران، تو تهران رستوران چپ و راست، فست فود چپ و راست فلان اینا، بعد وقتی میرن چقدر بد خوراک میخورن، آقا نمیدونم چلو کباب کاسه. اون وقتا بابا به خوراک خوردن اینجوری میگفتن مرده کباب، یعنی یه خوراکی اگه مونده بود از دیروز، بعدن داغش میکردن، خورشتن میریختن روش، همش میزدن، میگفت چی داشتی؟ میگفت مرده کباب. یا اینکه تو مراسم مثلا قیمه میدادن و برنج، طرف میریختش رو هم تیه کاسه جاش بشه، میگفتن مرده کباب. حالا شما نگاه کن بهترین رستوران تبلیغ میکنه، آقای آشپز هم آورده، سر آشپز هم آورده، این آقای سیبیلو هم هست، قد کوتاهی داره، چشاش هم یک کمی اینجوری گاهی وقتی آف میشه، فرهاد ویدیوهای خوبی درست میکنه، یا اون آقای دیگه کاظم کثیف، اینم تبلیغ اینا باشه. میرن آقا اصلا ببخشید این کاری که شما میکنین منو یاد سطل زباله های رستوران های آمریکا میندازه، که آخر شب این مونده های خوراک رو که میریزن اونجا این شکلی میشه، برنج روش کباب میذارن، روش خورشت قیمه میریزن، روش خورشت نمیدونم قرمه سبزی میریزن، روش چی میریزن، اون قرمزا چیه تو زرش پلو میریزن نمیدونم، بعد میگه توی این آش 25 تا ادویه، اینم سیکرت ما هست. آقا 25 تا ادویه تو اصلا آزمایش کردی شاید اینا با همدیگه طرف رو کور کنه؟ اگه راست میگی
پری خوراک تا دلتون بخواد از در و دیوار خوراک، هر جای یه نفر یه درچه باز کرده کباب میفروشه، یکی باز کرده چغول پغول میفروشه و الی آخر. اینا رو هم نگاه کنید بد نیست و مشغول ذمه هستید. حالا به من لایک هم نمیخواید بدین، ندین، اول تو بدین. وقتی فیلمی رو نگاه میکنید یادتون باشه به اینا لایک بدین. این بنده خدا زحمت میکشن. حالا ما دیگه نشستیم تو خونمون، دوربینم اینجا، دوربینو بردار برو، بعد میرن اونجا. خیلی از فیلماش هست وقتی فیلم میگیره بعد میگه برق رفت، برق میره، تو ترافیک میمونن، وقتی میرن اونجا بهشون اجازه فیلم برداری نمیدن، فیلم برداری که میکنن ازشون گله میکنن. اینا رو شما کوچکترین کاری که میتونید بکنید یه لایکی براش بزنید دیگه. چقدر خسیسی شما، مثل شاه و پدر شاه و اینا باشی، گفت مادرش خان کرم بود، بداد از چپ و راست، داد رفت، همه نمیدونم چی بود، رود فلان و بحرین و فلان، بدید بدید خوبه. خب دقیقا باقر هنگن این چیه؟ این برای من درست نیست، میبینم من نمیدونم چرا اینقدر ریز نوشته این. خب بیارمش این ورشاد بتونم بزرگش کنم بخونیم، به شما به دکار نباشه. باید ببینیم چی نوشته. والا اینجا باز نمیشه. نوشته دقیقا بافر هنگن یا باقر هنگن، شاید هم اینترنتتون بافر میکنه، نمیدونم. وقتی یه چیزی رو نمیتونه بخونه آدم، صد تا اشتباه میذاره جا. شاهین هم از راه رسیده نوشته آقا درود. آقا داری میری سر کار، این درود خروجه یا تازه اومدی؟ درود ورود، درود خروج. چون سلام و خداحافظ ما 60 سال یاد گرفتیم، سلام وقتی میای، خداحافظ وقتی میری. حالا تو ایران خداحافظ میگن فعلا، وقتی هم میان میگن درود، درود بر شما، هزاران درود بر شما. فکر کنید من میام میگم هزاران درود بر شما، شما نشستی اونجا 20 تا مهمونه، حالا باید بشماری درود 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 ایشو 20 تا 50 تا دیگه باید بکنی تا بشه 1000 تا. بابا بذارید کنار، همون جوری که با همدیگه صحبت میکنی، همون جوری که با خانوادهتون صحبت میکنی. آقای دکتر جمشید اسدی برنامه به این خوبی زحمت میکشی، با آقای پرویز دستمارچی درست میکنی، ما برنامه را آغازیدیم، آخه خنددار و مسخره نیست؟ همون جوری که برنامه را آغازیدیم، خب دیگه حالا برنامه را پایانیدیم. خب داره میخنده، اشکش اشک چرا از چشمت رفته بالا؟ نکنه شما رفتید کره ما، وزن چیز نیست، چی میگن، نیروی جاذبه نیست و اشکت داره میره بالا. اون ایموجی ها رو بذار که اشکت داره میاد پایین. دوستان حمایت فراموش نشه. باز تشکر میکنم از این بانوی گرامی که یه دوربین برای ما، چون من چیزام فروخته بودم، بعد اینکه گفتم دیگه برنامه نمیخوام بذارم، چیزامو فروختم و وقتی این دوستان گفتن برنامه بذار، به این خانم گفته والا ما حتی دوربینم نداریم و ایشون لطف کرد و حمایت کرد و ما دوربین خریدیم. شما حمایت کنید تا ما با نیرو و انرژی بیشتری بیان. آقای مسعود کردارم یا برنامه بسازه اگه وقت نداره، اگر میخواد خیلی قشنگ و اگه میخواد کسی کاری بکنه باید از جون ناقابلش بگذره. اونجا تعارف کردیم جونمون خیلی هم قابله، ما آقا از وقتمون نمیگذریم، از پولمون نمیگذریم که بگیم آقا من امروز نمیرم 3 ساعت کار کنم، میشنم یه برنامه میذارم. همین آقایی که بهتون گفتم درست صحبت کنه راجع به مصدق و باباش دوربین فروش بوده، وقتی دقت کنین موقعی برنامه میذاره که ماشینشو وصل کرده به تسلا چارج بشه، تو این 45 دقیقه که میخواد چارج بشه یه برنامه برای شما میذاره. این برنامه اینجوری نشون میده ارزش شما به اندازه هیچه، همونی که اون هیچ کاری نداشته. و این همون چیزی که من بارها گفتم، همه احمق نیستن مثل ما، 20 سال سر یه ساعت معینی هفته 3 روز بیان برنامه بذارن، اینو اونو دعوت کنن، بعدم تازه میگه آقا من چرا پول بدم، شما میخواین از سخنان من بهره ببرین. به همین خاطر یه فیلم خوب فرستاده بود سعید کاووسی، اونو من نشون نمیدم که یه وقت خدایی نکرده از دوستم سوء استفاده نکرده باشم. اگه پول داد نشون میدید، برنامه بسازید، پول بدید، پخش کنید، نخواستید برید خودتون پخش کنید روی یوتیوب، بشینید تا یکی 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 اندک اندک دوستانتون از راه برسن. و اما خوراک در ایران رو گفتم، مرد پلو از فاصله مناسب همه آدم ها خوب هستن. یه دوستی برای من نوشته آقا شما که
با این آقا دوست هستید میشناسیش؟ گفتم همون جوری که شما رو میشناسم، از طریق این لینکدین باش آشنا شدم و من همه رو فکر میکنم که آدم های خوبی هستن تا خلافش به من ثابت بشه. این جمله رو که دیدم دیدم خیلی عالیه، از فاصله مناسب همه آدم ها خوبن، به بعضی ها هرچی نزدیکتر میشی مثل سطل آشغالن، بو گندشون بیشتر اذیتتون میکنه. یکیش هم آقای مانی خورسندی، حالا ببینم شهامت داره بیاد توی برنامه بشینه حرف بزنه، ببینم چه مرگیشه. آقا خجالت نکشیدی تا از کانادا به من میگی چرا این کاری کردی چرا اون کار؟ من پدر خودم به من نمیتونست بگه چرا این کار میکنی چرا اون کار. آقای هلاکویی یه ویدیو خیلی قشنگی داره، میگه هی نگین به باباتون احترام بذارید، این به باباتون احترام نمیذارید، شما دارید به این زور میگید که میگید اینجوری رفتار کن. اون وقت آقای مانی خورسندی، من فکر کنم مرد که احمق یه چیزی میفهمه، حالا چون میشینه به زور دوتا شعر از این دوتا شعر از اون میدوزه، مردک تو چه کار به برنامه من داری؟ یا خوشت میاد نگاه میکنی یا خوشت نمیاد نگاه نمیکنی. اگرم پول دادی بلیت گرفتی اومدی داخل، پول بلیت رو بهت پس بدیم. خیلی کار احمقانه کردی. ببینم شجاعت شهامت داری بگی من اون روز دوتا قرص اضافتر خورده بودم، حل و حل میگفتم، مال خولیا چی میگن اینا که در صورت. ممنون متشکرم دوستان عزیز که ما بودین، لطف کنید این تلویزیون رو به دیگران معرفی کنید، لطف کنید برنامه من رو به دوستانتون به دشمنانتون، دشمن داری میخوای دانش سرویس کنی بگو آقا من با تو حرف نمیزنم، بیا این سوربی حسابی پدرت در آورد، دوست داری بگو آقا بیا ببین من تنها نیستم، سوربی هم مثل من فکر میکنه. روز روزگار بر شما خوش، امیدوارم که در برنامه‌های آینده بتونیم با دوستان از قبل برنامه ریزی کرده باشیم تا برنامه بهتری تحویل شما بدیم. شماها لیاقت برنامه‌های بهتری دارین تا اینکه زنگ بزنیم تلفن خرابه، این وسیله بس نشد، اون وسیله بس نشد و الی آخر. امیدوارم فراموش نکرده باشم، برنامه رو ضبط کرده باشم. بله اینجا هست. مرسی. تا چند دقیقه دیگه این ویدیو میره روی یوتیوب، اون ویدیویی که در زمان زنده پخش شد اون برداشته میشه، یا اونم ولش کنیم چون اون چت بغلش از بین میره، اونم باش. حالا 200 اونجا ببینن 200 اینجا، ما خیلی نگران نمبرها نباشیم. دوستان مرسی که با ما بودید. امروز هفتم اسفند ماه 1401 بود، برابر با 26 فوریه 2023. هر چی شما بیشتر حمایت کنید من بیشتر تشویق میشم و میام برنامه میذارم. روز روزگار بر شما خوش.